عکس کلتو برای من فرستاد، طرف گفت گشتم اینو واسه خودت، 3 تا گلوله هم توش گذاشتم برای خودت و بچه‌هات. 25000 تا فوش خوردم اونجا. عمدتاً وقتی که می اومدن میگفتن که چرا فقط شما میگی، اگه حرفت راسته چرا بقیه نمیگن؟ یعنی فقط شما میفهمی بقیه نمیفهمن. بعدها مروجین علم تعدادشون زیاد شد، این فشار کمتر شد، برخی فوشا رو اونا دارن میخورن دیگه، به من نمیرسه. در دوران کووید من آدم دیدم که البته تحصیلات آکادمیک نداشت، با بچه 6 سالش تریاک میکشید که اونم یه وقت نگیره. از بلاهت مگه چیزی کشف میشه؟ مگه از دریای حماقت چیزی در میاد؟ اینقدر قدرت آنالیز نداشته باشید و ساده لوح باشید که همچین چیزی رو باور کنید، مستعد باور خیلی چیزای دیگه هم هستید. ابله باشید، خب در همه چیز ابلهی. بنابراین شما در اون رأی دادن پای صندوق رأی رفتن هم ابلهی. فردا اگه چیزی برای کرونا بیاد، بلافاصله اگر بگن توش یه دونه میکروچیپ کار گذاشته شده، خب تو انقدر ابله هستی پیش که این رو هم بپذیری. شخصی که نمیدونم تدریس عرفان حلقه میکنه، جمع در جمع میره انرژی درمانی میکنه، وای میسه دونه دونه دست میذاره رو سر بقیه. باز اینجا یه آدمی مداخله میکنه، یه دستی اینطوری میکنه. یه چیزی به نام فنگشویی الان یا جسم رو مثلا شمال شرقی خونت بذاری، مثلا مریضم خوب میشه دیگه. شما فکر کنی گلدون دیگه این کارو میکنه. باز اونجا آدم عجیب بود، یعنی از سینوزیت و اگزما و میگرن و عفونت گوش و یه ذره بیشتر از ظرفیت خودش هم هست. یعنی شما واقعا به عنبرنسا رو نگاه می‌کنید، خودش هم یه همچین انتظاری از خودش نداره. طب اسلامی هم همین شکلی و پر از انحراف، مثل همون احادیث جعلی که وجود داره، کلی هم اسم داروهای جعلی وجود داره. آیا این وقت طلایی درمانش رو با این بازی‌ها از دست نمیده؟ این آسیب خیلی دیگه جبران ناپذیره. احتمالاً اسکوید گیم رو دیدید. جهانش خیلی رنگارنگه، رنگ‌های دلفریب، بازی‌های بچگانه، ولی خب در ظاهر اینجوریه. در باطن خطرناک، حتی کشنده. با تاکید بر این که پیشنهاد میکنم این اپیزود رو حتما تماشا بکنید، میخوام ببرمتون تو یک قصه‌ای که حالا من بهش میگم خیالی، ولی دست کمی از رنگ‌های رنگارنگ اسکوید گیم و در اون مایه خطرناکش نداره، چون گهگداری ممکنه تنه به تنه مرگ هم بزنه. داستانی که براتون تعریف میکنم برمیگردونه ما رو به اوایل کووید، شاید نزدیک پیک اولش. هنوز همون واکسن نیمبندی که نیاز به تمدید هم داشت، حتی انتقادات زیادی هم ممکنه جای جای جهان بهش شده باشه، ولی بالاخره تونست کووید رو کنترل بکنه. نیومده. همه دانشمندا در صدد اینن که یه راهکاری براش پیدا کنن و روزانه 10 ها بلکه 100 ها کشته توی کشور گزارش میشه و کاراکتر اصلی داستانی که میخوام براتون تعریف بکنم یه خانومش از 65 ساله است که تو خونش در دوران لاکداون تصمیم میگیره که امروز قیمه درست کنه. پول میشه درست بکنه ولی زردچوبه نداره. خیلی هم با تکنولوژی به واسطه سنش آشنا نیست، تصمیم میگیره بره زردچوبه بخره. از در آپارتمانش که میاد بیرون به این نتیجه میرسه که خب سوپرمارکت سر خیابونه، تا اونجا باید برم تو این وضعیت و خب عطاری 2 تا مغازه بغل‌ترمه، چرا از اونجا نگیرم؟ اونجا هم حتما زردچوبه پیدا میکنم. میره از عطاری بگیره، میاد وارد بشه، چشمش میخوره به اون کاغذهای آچار متعددی که پشت شیشه عطاری نصبه و خب احساس میکنه بیشتر شبیه به کلینیک تا عطاری. میبینه در رابطه با درمان ناتوانی جنسی صحبت شده توش، پیشگیری از سرطان، پیشگیری از بیماری قلبی ریوی. توجه نمیکنه. میره داخل و خب یه نفر داره با عطار صحبت میکنه. قلاب بروتون اسهال داره، عرق نعنا میخواد. عرق نعناشو میگیره و میره و نوبت میرسه به شخصیت اصلی داستان ما. میگه من زردچوبه میخوام. عطار براش زردچوبهشو میریزه میاره و این خانم قصه ما پشت ماسک یه عدسه کوتاهی میکنه. چشم عطارم گرد میشه. میپرسه کووید داری؟ خانمم میگه نه نمیدونم، فکر نمیکنم، شاید یه مقداری سرما خورده باشه. دست میکنه اون پشت، یک ماده بدبویی بهش میده. راجع به عنبرنسارا صحبت میکنم. میگه اینو یا آتیشی بزن، دودشو استشمام بکن، اگه سرماخوردگی باشه، سینوزیت باشه، هر چی باشه مرتفع میشه. ولی خب ممکنه از اون ور کووید هم داشته باشی. بنابراین دست میکنه از اون زیر یک مخلوط دیگری از چند داروی گیاهی به زعم خودش میده و میگه این
داروی امام کاظمه، برای کووید خوبه، میتونه کووید رو درمان بکنه. و خب باز این پیش زمینه رو در نظر داشته باشید که دانشمندان در سر تا سر دنیا دارن تو سر کله خودشون میکوبن اون موقع که یه کاریش بکنن. و بعد از این میگه خب اگه کوویدم بود، دوباره دست میکنه اون زیر، حتی کمی اسپند هم بهش میده، میگه اگه کوویدم بود ممکنه بقیه بگیرن، تو خونه دود کن، ضد عفونی میکنه ماجرا رو. خلاصه این شخصیت داستان ما وقتی از عطاری میاد بیرون، میخواست زرچوبه بگیره، چند تا چیز دیگه هم دنبالشه، میاد بره بیرون، سرش گیج میره، میخوره زمین، دسته باد میکنه و خب عطار بالای سرش میاد میگه چیز خاصی نیست، نگران نباش، همین بغل یه حکیم باشی یه دکتری هست اونجا، یه نشونی بده، نمیخواد خیلی جدیش بگیری. خلاصه این حکیم باشی و دکتر هم میرسه به یک شکسته بندی که این دستو بسته بندی میکنه و ما به آخر عاقبتش کاری نداریم. این شخصیت داستان ما برمیگرده خونه، میره گوشیشو چک بکنه، بالا پایین میکنه ببینه وضعیت کووید چیه، چند نفر امروز مردن، که برخورد میکنه با یه ویدیو وایرالی که میگه معتادا نمیگیرن. همینجوری که داره فکر میکنه به این که خب یه دودی هم ما بگیریم شاید بد نشه جلوشو بگیره، گوشیشو میذاره بغلش که دستش رو نگاه میکنه و یاد اون شکسته بند میفته که ازش پرسیده بود چی شد که خوردی زمین. بهش گفته بود سرم گیج رفته. یه کارت بهش داد و گفت به این یه سری بزن، اکسیژن خونت شاید کمه. اون کارت رو بر میداره، با یک روایت و حدیث مواجه میشه در باب فواید حجامت. میره تن به اینم ممکنه در بده، خون و خونریزی هم را بیفته و حین حجامت هم یک عطسه میکنه که از اون دورایی که با روغن بنفشه و پنبه ضربه آخر رو محکم‌تر میزنه. البته ناگفته نمونه اونی که برای اسهال رفته بود عرق نعنا بگیره کارش راه افتاد. دیگه قابل تشخیص هست براتون، میخوام راجع به چی باهاتون صحبت بکنم. راجع به طب سنتی و یک مفهوم شاید موهومتری به نام طب اسلامی. و همین واسطه از آریان اکبری عزیز دعوت کردم، متخصص ژنتیک و بنیانگذار آکادمی تلسی. سپاسگزارم که دعوت منو پذیرفتی به فیوز آریان عزیز. قراره با هم کلی فوش به جون خودمون بخریم ولی چاره ای نیست، بهتره که راجع بهش صحبت بکنیم. دلم میخواد راجع به هر دوش با هم صحبت بکنیم، هم طب سنتی هم طب اسلامی. ولی خب از اونجایی که طب اسلامی معاصرتر به نظر میرسه، مثل بقیه مفاهیمی که به نظر میاد معاصران ما تولیدش کردن، مثل علوم انسانی اسلامی، مثل علوم اجتماعی اسلامی، داشت میرفت به ریاضی و فیزیک اسلامی هم برسه، یه مقداری ماقبل نقده. ولی طب سنتی یه مقدار ریشه های سفت و سخت‌تر و کهن‌تری داره، یعنی تاریخمندی داره. یه مقدار راجع به تاریخمندی طب سنتی برامون بگو و اینکه این اصلا هدفش چی بوده، مدعی چی بوده، امروز مدعی چی هست، تا کجا کار میکنه و ما کجا دیگه کم کم باید بهش حساس شیم. ممنونم از دعوتت و پادکست حرفه‌ایت، باعث افتخاره که در خدمتتون هستم و مرسی از داستان زیبایی که اول گفتی، فضا سازی کردی با واقعیت جامعه. دقیقاً اتفاقی که شما تعریف کردی برای اکثر ایرانی‌ها، برای یکی 50%، یکی 70%، یکی عین داستان برها رخ داده. بله، درگیر این مسئله هستیم. جامعه ما یک خرافاتی به نام طب سنتی، طب اسلامی و بقیه طب‌های دیگه که همچین فقط اسم عوض میکنن. من همین اول کار بگم که خیلی تفاوتی در اصل جریان بین طب اسلامی و طب سنتی اصلا قرار ندید. یعنی فقط اینا اسامیه که ریبرند انگار میکنن و برای اینکه بگن ما یک چیز متفاوتی هستیم. بعد از اینکه خب ببین مثلا میگم شما فرض کنید که طرفدار یک طب خاص هستی به نام طب ایکس، میری خب جواب نمیگیری. چگونه میشه از شما پول بیشتری مجدد گرفت؟ باید برندهای دیگه وجود داشته باشن. یعنی من میدونم که اگر طب مثلا منم ایکس بذارم، وقتی شما میایین پیش من میگم که من روشم طب ایکسه. اگر شما قبلا از طب ایکس رفتی و نتیجه نگرفتی، خب اعتماد تو از دست دادی. برای من باید بگم تست من تست وایه، این چیز طب من طب وایه و اون شما بگی خب احتمالا من طب ایکس رو استفاده کردم نتیجه نگرفتم، شاید توی ایگرگ یا وای بتونم جواب بگیرم. قضیه از این قراره. یعنی واقعا اینها هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. اما چیزی که فرمودین تاریخچه‌اش مثل بقیه خرافات برمیگرده به چندین هزار سال قبل و آنچه که ما بهش میگیم طب سنتی ایرانی، این هم یک تصور غلطه.
یعنی ما حتی چیزی به نام طب سنتی ایرانی هم نداریم. اگر ریشش رو ابن سینا دارن معرفی میکنن، خود ابن سینا هم از روی یونانی ها برداشته بوده، یعنی کتبی که مال ارسطو اینا بوده. امروز یک جوری متعصبانه هم شده وقتی که شما صحبت میکنید در رابطه با طب سنتی میگن که منظورتون ابن سینا خرافاتی بوده، منظورتونه که ابن سینا اشتباه میگفته، در حالی که خب قطعا که اشتباه میگفته، ولی حتی این اشتباه هم مال خودش نبوده، یعنی هم اشتباهی بوده که از نسل قبلترش رسیده، از یونانی ها، ارسطو، افلاطون و انواع طبایی که اون طرف بوده و بر اساس عقاید اونها. یعنی همین مسئله که شما میگید اخلاط چارگانه، سودایی، دموی، بلغمی و صفراوی اگه اشتباه نکنم، این 4 تا که دارن میگن بر اساس همون خرافاتی بوده که در یونان انسان رو به 4 عنصر تقسیم میکردن، یعنی میگفتن انسان از 4 عنصر شکل میگیرن، انسان متفاوت، آب و آتش و باد و یه هم چیزی چی بود که خاک، و هر کدوم اینها رو به اینا نسبت میدادن. یک دسته‌بندی خب خیالی و موهومی بوده. بعد از اون خب ابن سینا هم گرفته همون رو ادامه داده، 4 تا چیزمون خودش بهش اضافه کرده، در طول زمان هم دستخوش تغییر شده، اومده جلو تا رسیده به اینجا که اصلا انقدر شاخه شاخه شده که خود طب سنتی ها چند سبک شدن داخل ایران. یعنی جالبه که خرافات خودشون قبول ندارن. یعنی مثلا یه آقایی به نام روازاده و بقیه افرادی که وجود دارن، هر کی انگار یه سبکی هم خودش اضافه کرده. یعنی الان جوریه درگیری بین خود اینا که میان مثلا به آقای روازاده نامی یا به یه آقای دیگه ای مثلا تبریزیان، اینا نقد میکنن که تو چرا داری انحراف ایجاد میکنی و چرا در واقع اون اصلیه رو نمیگی، همون چیزی که تو اون کتابای قدیم مثلا ابن سینا و اینا بوده. در واقع دارن نقدش میکنن که تو چرا خرافات رو داری منحرف میکنی، همون خرافات اصلیه رو در واقع بگی انگار بهتره. یعنی یه همچین درگیری هم داریم. طب اسلامی هم همین. به هر حال اون کسایی که منادی اسلام هستن به عنوان روحانیون، خب تو هر چیزی ممکنه سرک بکشن، خب یکیش هم درمان دیگه، پولم اینجا هستش. خب شما با چه اسمی بذاری؟ اگر بگی سنتی، بگی که خب طب سنتی ها میگن چرا شما ورود کردید به حوزه ما، پس شما باید یک برند مخصوص خودتون داشته باشین که بگین تخصص خود ماست. انگار که مثلا من الان یه طبی رو درست بکنم برای اینکه پزشکا بهم نقد نکنن که شما چرا وارد حوزه پزشکی شدی، یه ژن بذارم اولش، مثلا بگم که خب نه دیگه، مثلا من از طریق ژن دارم میرم درمان رو دارم انجام میدم و این برند من میشه. طب اسلامی هم همین شکلی، یعنی مثل یک جایی که پول توش هستش، اینم شکل گرفت، به قول شما اقتصاد اسلامی یه چیزای دیگه اینم توش بوده و پر از انحراف، مثل همون احادیث جعلی که وجود داره، کلی هم اسم داروهای جعلی وجود داره. اما چه تفاوتی واقعا این دوتا با هم دیگه دارن؟ یه تفاوت اصلی با هم دارن، این که شما از اسم اسلام در یک کشور اسلامی مثل ایران استفاده بکنی، یک جور درپوش و یک جور محافظ هم برای شما عمل میکنه. یعنی اگه کار شما به دادگاهی بکشه، خب اون قاضی روبرویت هم خب یک روحانیه مثلا به احتمال زیاد، یا یک آدمی هستش که معتقده، میشنوه که شما طب اسلامی دارید میرید، یه جور رتوریک دیگه. یعنی من به ایشون داروی امام کاظم دادم، اسم امام داره این وسط، مثلا دارو رو کی اسم گذاری کرده و اینها دیگه خیلی مهم نیست. همین رتوریک این جریان که نامی از اسلام وسط میاد، نام عمه داره وسط میاد و مثلا حضرت عباسی و قسم و فلان و انگار داره میاد، یه جور روحانیتی به این جریان میده که اینها یه مقداری ایمنتر و سیفتر داخل این کشور کار میکنن و حتی یه جورای نقد بهشون باعث میشه که حتی منتقدین یه جایی بترسن. یعنی یکی مثل خود من که مثلا داخل ایران میخواد نقدم بکنه، از این بترسه که نکنه من بگم طب اسلامی خرافاته، بعد بیان برای من یه داستانی درست کنم بگن گفتی طب اسلامی خرافاته، پس داری تو مثلا میگی نمیدونم حضرت محمد اینطوری بوده اونطوری بوده، به یه چیزای دیگه ممکنه سرش کشیده بشه. بنابراین از حوزه نقد هم یه کمی ایمن‌تره این شاخه نسبت به طب سنتی. این ویژگی رو داره دیگه. حالا باز در طی زمان با سوالاتی که شما می‌کنی بریم جلو ببینیم که چه شکلی میشه قضیه. خب یه چالش ایجاد میشه. گفتم طب اسلامی خب واقعیت اینه که اگه یه مقداری بخوام شفاف صحبت کنیم ما قبل نقد، یعنی خیلی نمیشه نقد بهش وارد کرد، ولی یه تفکیک هایی رو این بین انجام میدن. حتی سازمان بهداشت جهانی، من مطالعه میکردم، خب ما یک سری از داروهامون رو هم بر پایه مواد طبیعی داریم. مثلا به عنوان مثال آسپرین رو ما ترکیباتش برگرفته است از پوست درخت بید، یا مورفین و کدئین رو خب ما به وضوح داریم از تریاک میگیریم دیگه. مقوله اینه که گذشتگان ما یک راهکاری برای درمان، البته اینم باید من از شما بپرسم که آیا بین داروی گیاهی و گیاه دارویی تفاوتی هست یا نه؟ این خیلی مسئله مهمیه. و اینکه به هر حال
نیاکان ما روش‌های درمانی با همون علم ناقص خودشون داشتن که خب تا جایی بهشون نتیجه میداده. شاید اگر دچار زخم میشدن به این نتیجه میرسیدن که فلان گیاه ممکنه کمی خاصیت آنتیبیوتیک گونه داشته باشه. بنابراین من داشتم مطالعه که میکردم قبل از اینکه وارد گفتگو بشم با شما، دیدم حتی سازمان جهانی بهداشت WHO استفاده از برخی از آموزه های طب سنتی رو مشروط بر آزمایش علمی و تطابق با استانداردهای پزشکی حتی مجاز دونسته، چون مجموعه از روش‌های درمانی که بر اساس تجربه گیاهان دارویی یا تکنیک‌های قدیمی بنا شده نه کاملا با علم مدرن امروز هم ارز باشه، ولی بخشیش کار میکنه گویا. سوال اینه که اون بخش رو هم باید نادیده گرفت، یعنی از بیخ باید کلا طب سنتی رو هم عقیم کرد. منظور شما اینه؟ ببینید اینجا باز الان چند تا موضوع با هم دیگه داره قاطی میشه. همون سوالی که در واقع شما فرمودین، آیا گیاهان دارویی داریم؟ بله داریم. این در حوزه علوم پزشکی باز قرار میگیره. باز با کلمه گیاه پزشکی فرق داره. گیاه پزشکی مثل دامپزشکی، یعنی یه سری گیاهان یه سری بیماری ها دارن که خب یه پزشک گیاه میاد درستش میکنه، یه جور مثلا گال میزنه یه گیاه، اون میشه گیاه پزشکی. اما گیاهان دارویی در واقع در حوزه‌ای هستش که ما گیاهانی که خاصیت دارویی دارن، یعنی موادی داخلشون هستش که میتونیم استخراج بکنیم ازشون استفاده بکنیم. این اصلا در حوزه پزشکیه و در حوزه علوم تغذیه قرار میگیره. آنچه که ما به نام طب سنتی میگیم استفاده از متریال نیست. این هم یک مغلطه است برای قاطی کردن موضوع به هم دیگه. طب سنتی یعنی استفاده بدون دلیل به صورت تصادفی غیر مبتنی بر تجربه از مواد مختلف. اینجوری بخوام بهتون بگم، یعنی اون اپروچه مهمه، نه اون ماده‌ای که استفاده میکنن. خب اگر اینجوری بهتون بگم، اگر یک نفر بیاد از داروهایی که توی داروخونه الان داریم، داروهایی که سنتتیک هستن و ساخته میشن، به صورت تصادفی استفاده بکنه، همینجوری بگن شما میاد قفسه یه چیزی برداره بگین اینو برو بخور خیلی خوبه، دارو هم سنتتیکه، به قول اینا دارو شیمیاییه، این طب سنتی عمل کرده. یعنی اون عمل کرده سنتیه، نه استفاده از اون ماده. در واقع اینها نمیدونن توی اون ماده و گیاه چه چیزی وجود داره، همینطوری تجویزش میکردن از قدیم. ابن سینا که روش کروماتوگرافی و اکسترکشن نداشته که مثلا یه گیاه رو بیاره استخراج بکنه، یا حالا قبل از ابن سینا مواد مؤثرش رو همه رو تفکیک کنه، جدا کنه، بعد متوجه شه که چه ماده‌ای داریم. خب حالا تازه فهمید اگر در زمان ابن سینا روش‌های استخراج وجود داشت و جدا می‌کرد اینها رو و مواد مؤثره هر کدوم هم حتی جدا می‌کرد، از کجا می‌دونست مکانیزم بیماری چیه؟ آیا سلولی می‌دونست؟ آیا مولکولی می‌دونست؟ درد رو از کجا میشناخت؟ بنابراین از دو تا مجهول، دو تا چیزی که کاملا بهش مشرف نیست انسان، نمیدونه توی این در واقع ماده چه چیزی وجود داره، نمیدونه مکانیزم اون درده چیه، چگونه میتونه تجویز انجام بده. یعنی نه تشخیص درستی داری، نه ماده دارویی تو میشناسی. حالا این دارم چه تصادفاً به هم میزنی، برای فلان چیز اینو بخور، برای فلان چیز اونو بخور. اوکی، حالا بیایم فرض رو بر این بذاریم که بین این هزاران ماده و هزاران دردی که اینها دائما براش تجویز میکردن، یکی از اینها تصادفاً واقعا موثر بوده. درسته؟ خب اون میشه جزء علم پزشکی دیگه. یعنی پزشکی که همینجوری داره پیش میره جلو، خب اون رو برمی‌داره جزء علم خودش میکنه دیگه. مثلا مثلثاتی که در گذشته وجود داشته، آیا چون قدیمی بوده کنار گذاشتیمش؟ نه، کار میکرده. خب جزء علوم مثلثات الان دیگه. قوانینی که توی جبر وجود داشته مال 2000 سال پیش، 3000 سال پیش، آیا چون قدیمی بودن کنار گذاشتیم؟ نه خیر، جزء علم ریاضیه. ما نمیگیم ریاضی سنتی. شما شیمی سنتی شنیدین؟ هر آن چیزی که از گذشتگان کار میکرده در بدنه علم جدید الان ورود پیدا کرده دیگه. پس ما نه فیزیک سنتی داریم، نه شیمی سنتی داریم، نه ریاضی سنتی داریم. چی شد که این وسط فقط پزشکی سنتیش در اومد؟ که این یک سوال مهمیه که در ادامه بهش جواب بدیم که چرا اینجا این در اومد و میشد که در بیاد از دلش. پس بنابراین میخواستم به این نکته برسیم اتفاقا، چون این مغالطه‌ایه که معمولاً بیان میشه، این که فلان دارو از فلان چیز گرفته شده، الان دارو از الان چیز. بنابراین ما داریم راجع به فرایند صحبت میکنیم، نه متریال دیگه. اون متریال اگر
بر اساس آزمایش‌های علمی اثبات بشه که فلان تأثیر رو داره، خب ازش در داروسازی استفاده میشه دیگه. حتی اگر قرار باشه یک داروی 100% گیاهی هم ارائه بشه، بنابراین به این نتیجه رسیدیم که این دارو قطعاً این خاصیت رو داره با فلان عوارض و فلان فواید و این قابل تایید و ارائهش میکنیم. واسه همین میگن پزشکی مبتنی بر شواهد دیگه، evidence based، مبتنی بر شواهد. شما حتی مدفوع چیه؟ شما امروز ثابت کن همین مدفوعی که از 1000 سال پیش، از میلیون ها سال پیش مثلا بوده تا الان، این یک کارکرد درمانی داره. اوییدنس بیس نگاش میکنن، اگه داره میکننش تو قرص تحویل مردم میدن، اصلا کاری با متریال ندارن که. ولی این یه مغلطه است که خود علمم میاد از گیاهان میگیره. اینا انگار که صاحب گیاهان شدن. در واقع اینجوری طب سنتی مساوی کردن با گیاهان، استفاده از گیاهان، و حالا اگر طب پزشکی بره ازش، پزشکی مدرن استفاده بکنه از اون، میگن خودش داره طب سنتی استفاده میکنه. ما باید یادمون نره طب سنتی یعنی اون روشمندی، اونه که سنتیش میکنه. حاجی راجب مدفوع گفتیم، من اصلا دوباره به عنبرنثارا باید برگردم. من قبل از اینکه بیام تو گفتگو داشتم یه مقدار میخوندم که ببینم با این چی کارا میکنن. عجیب بود، یعنی از سینوزیت و اگزما و میگرن و عفونت گوش و عفونت چشم و تا قص الهازات، یعنی اصلا یه ذره بیشتر از ظرفیت خودش هم هست. یعنی شما واقعا به عنبرنثارا نگاه می‌کنید، خودش هم یه همچین انتظاری خودش نداره واقعا که همچین اتفاقی بیفته. پرداختی به این موضوع که چرا اصلا از بین این همه ماجرا پزشکی سنتی در اومد، بهش بپردازین چرا؟ خب اتفاقا برمیگرده به همین صحبت قبلی شما. ببینید بدن یک سیستم اتوکارکشن داره برای درمان بیماری‌ها، نه همه بیماری‌ها. یعنی بدن خودش سیستمی داره مثل سیستم ایمنی که شروع میکنه برخی از بیماری‌ها رو در درون خودش اصلاح میکنه و تصحیح میکنه. اوکی؟ ولی هیچ مسئله ریاضی خود به خود حل نمیشه که. گاهی وقتا یه دفعه تصادفاً حل شه، ما ببینیم این حل شد. ولی بدن این کارو برای خودش میکنه. نکته دوم در رابطه با درده. بدن یک مکانیزمی برای کاهش درد داره. یعنی اول به شما یک سیگنالی رو میده که فلان عضو درد میکنه، حواست باشه، یک مکانیزم بقاست. اما این درد وقتی که خیلی خیلی تشدید میشه، به اوج میرسه، از یه جایی بلان به مکانیزم تکاملی درد باید فروکش بکنه. یعنی شما چه مداخله بکنی چه نکنی فروکش میکنه. از همین دو اتفاق شما میتونید استفاده بکنید، این رو به هر چیزی ارتباطش بدی. خب همون بیماریایی که نام بردی دقیقاً جزء بیماری‌هایی هستند که شما کاری هم باشون نداشته باشید، هیچ مداخله‌ای هم نکنید، این طیف بیماری‌ها خوب میشن. واسه اینه که چه عنبرنثارا، چه نمیدونم روغن فلان، شما به هر کدوم اینا ارتباط بدی همین طیف رو انجام میده. و اصلا یکی از راههایی که شما متوجه شین که طب سنتی خرافاته اینه، مگه میشه یک مسئله با 100 جور در واقع جواب مختلف یا راه حل مختلف باشه؟ ببین اینجوری بهتون میگم، شما مکانیکی ماشین رو ببر، مثلا میگید من سیلندر ماشینم خرابه. خب یه قطعه‌ای که عوض میکنه اختصاصا برای سیلندر ماشینت عوض میکنه، نمیتونه همون رو استفاده بکنه مثلا برای گیربکست، همون رو استفاده بکنه برای جای مختلف، نمیشه. اگر یک مشکلی وجود داره خب یک راه حل احتمالاً منطقی داره. حالا مثلا شما برید بگید که به یک مکانیک بگین که این واشری که عوض کردی چیکار میکنه، میگه ببین چه واشری برات می‌ریزم، اینو که انداختم هم دندت رو درست میکنه، هم گیربکست رو درست میکنه، هم نمیدونم برق ماشینت اوکی میشه، سوئیچت درست میشه فلان. خب چقدر خنده داره، چقدر مسخره است. چه جوری میشه که اون گیاه که دارن تجویزش میکنن دارای یک ماده موثره خاصیه که این میره به صورت جادویی همه این دردها رو درست میکنه؟ اینا به خاطر اینکه مکانیزم مولکولی نمیدونن. وقتی از نظر مکانیزم سلولی و مولکولی هر بیماری مشکل متفاوتی داره، مگه میشه که یک قطعه خاص بیاد بره تو همه این مسیرها جوری عمل بکنه که همه رو خوب بکنه؟ بنابراین اونجایی که اینا واقعا خوبم میشن، یعنی تا حدودی خوب میشه دیگه، برای سوگیریه، یک جور به اینها میگن مشاهده آسیمتریکال، یعنی نامتقارن. برخی از افراد اینجا جواب میگیرن، دقیقاً برخی از افراد تو همین طیف بیماریایی که اسپوردی جواب میگیرن. دیگه مهم نیست عنبرنثارا بوده یا هر چیزی بوده، اون سیستم تلقین خود آدم هم اینجا اضافه میشه تا حدودی. تلقین هم ما بذاریم کنار، اینا خود به خود این اتفاق میفته. پس بنابراین به صورت خلاصه طیف بیماریایی که شما اسپوردی به خاطر سیستم خود بدن اتوکارکشنش تا حدودی بهتر میشن. پس شما بگو عنبرنثارا، بگو آب، بگو این میزه، بگو میکروفون، بگو الان رفتی خونتون 2 تا فوت توی میکروفون بکن، این طیفه بازم همین اتفاق میفته. کافیه که حالا اگه طرف اعتقادم به این قضیه داشته باشه، یه کوچولو هم اون تلقینه رو اینا تاثیر میذاره، این اتفاق میفته و اینا خوب میشن، درمان میشن بعضیاشون. اما این وسط یه چیز دیگه هم ما داریم، کاهش درد. اینا کاهش درد رو هم جزء درمان میذارن.
یعنی اگر شما نگاه بکنید میگه که برای دردهای مفصلی. یعنی چی درد مفصل به هزاران نوع اشکال مختلف ممکنه که مشکل داشته باشه و همه اینها یک درد ایجاد میکنن. تو اون درده رو میخوای خوب کنی؟ انگار چراغچک ماشین روشن بشه، مثلا من بگم که اگر شما این مثلا فیوز چراغچک رو قطع کن، چراغچک رو قطع میکنه. خب آیا درد درمان شد؟ آیا مشکل اصلی درست شد؟ خب واسه همینه که شما هرگز همچین چیزی رو در پزشکی مدرن نمیبینید که روی یک دارویی نوشته باشه کاهش دهنده درد. اگه نوشته باشه اون مورفینه و الزاما گفته یک چیزی مثل داروهای مورفینیه که گفته که این فقط درد رو کاهش میده، تسکین میده، یعنی درمان نمیکنه. اما شما رو طب سنتی اگر نگاه کنید رو داروهاشون کاهش دردها رو جزو درمان حساب میکنن، در حالی که این اتفاقی یکی از خیانتاییه که صورت میگیره اگه حتی راست باشه. راست که نیست، ما که میگیم کاهش دهنده دردم نیست، اون دردم خود به خود خوب میشه. حالا داستان داره چرا اون درد خود به خود خوب میشه و چرا ما فکر میکنیم که این کار داروی عطار بوده. ببینید شما چه زمانی مستعسل میشی آرش جان؟ از یک درد، یک بیماری خاص چه زمانی مستعسل میشی دیگه؟ وقتی که به اوج میرسه دیگه. وقتی به اوج میرسه و من کاریش نمیتونم بکنم. آفرین. مثلا شما رو شروع میکنه به من میگی که آریان دندونم درد میکنه، ولی میگم چقدر؟ یکم درد میکنه. من بهت میگم که بیا بریم اینجا این عطاری سر محل یه چیزی بهت میده، دردت میفته. و فرض کنیم شما جزء اون هستی که خیلی اعتقاد به این چیزا نداری، با من نمیای، درد میره بالاتر میرسه به اون قله. این قله درد همون جاییه که دیگه بعد از اون درد پایین میاد، یعنی بخوایم نخوایم دیگه این تهشه و دیگه پایین میاد. ولی میزان احتمال مراجعه شما به در واقع شخصی که اینو درمان میکنه تو اون نقطه بیشتر میشه. اونجایی که دیگه داری سرتو میزنی تو دیوار از شدت درد دندون، میگم بابا گوش کن به حرفم دیگه، بیا بریم یه دقیقه ببیند یه چیزی بهت بده. احتمال اینکه بیای اونجا زیاده و وقتی میای مصادف میشه دقیقاً با اون لحظه‌ای که دیگه تو اون 1-2 ساعته درد دیگه کلا میخواد قطع شه و شما معجزه این در واقع درمان رو اونجا بیشتر میبینی. یعنی تعداد نفراتی که بیشتر میگن ما مشاهده کردیم اونجا بیشتر میشه که میگن آره واقعا ما دیدیم، من واقعا 5 ساعت از درد دندون خوابم نمیبرد، دیگه داشتم دیوونه میشدم که دیگه طاقت نداشتم، رفتم یه چیزی داد خوب شدم. اونجا اونم نمیداد، بهت اون لحظه فروکشش بود. اگه ما برگردیم 700-800 سال گذشته، 1000 سال گذشته، خب پذیرفتن یک همچین چیزی موقعی که یک نفر مستعسل درده خیلی کار سختی نبوده واقعیتش. یعنی میره پیش یک حکیمی و این حکیم حالا بنا به ریش سفیدش و اعتقادی و احترامی که بقیه هم براش قائلن، اصلا به قول شما ممکنه این سوگیری هم داره. یعنی حالا میپردازیم به این که اصلا یک دارو روش در این که میشه تایید کرد که این درمان میکنه و مؤثر چه شکلیه، به اون میرسیم که چه چیزهایی باید چک بشه. ولی تو 700-800 سال گذشته که علم تجربه اینجوری نبود، بیشتر استقرا میکردن تا استنتاج از چیزی، خب این پذیرفتنی تر به نظر میرسه. سوال من اینه الان که علم مدرن هست، ببین اگر یه همچین اتفاقی دم در اون عطاری میفته، اگه همچین اتفاقی تو جامعه میفته، من داستانی که برای شما گفتم شاید برای مخاطب خیلی خیالی به نظر برسه، ولی عارضم به خدمت شما که من این یک دونه رو به چشم دیدم. در دوران کووید من آدم دیدم که البته تحصیلات آکادمیک نداشت ولی مصرف مخدر داشت، مصرف تریاک داشت اگه اشتباه نکنم، و به واسطه این ماجرایی که حتی خیلی راجبش علمی هم نبود و هنوز تشخیصی داده نشده بود بابتش که اونایی که مصرف مواد مخدر دارن کمتر درگیر میشن، به باور نکردنه ولی با بچه 6 سالش تریاک میکشید که اونم یه وقت نگیره. و من این اتفاقی که میگم رو این آدم چش در چش بر من تعریف کرده. سوال من اینه که امروز با وجود علم مدرن چرا کماکان این جذابیت داره و برخی میپذیرنش که یک بازار در کنارش به وجود میاد؟ ببینید ما یک مسئله داریم به نام باور، بلیف، که اینها در حوزه یک مبحثی هم قرار میگیرن، یعنی به حوزه علم ژنتیک هم مربوط میشه، به نام ممتیک. یعنی اینا واحدهای میم یا مم هستن، باورها، و اینها برای این شکل میگیرن که ما طبق دستورالعمل اونها عمل بکنیم و شما زمانی که اون باور رو دارید، اون باور هم در واقع جزوی از شما شده. یعنی شما الان ببینید یه ساعت دستته، من میگم ساعتت چقدر قشنگه، شما میدونی که این ساعت
جدا از شماست، یعنی میتونی الان بازش کنی کنار بذاریش. باور ولی چون جزوی از مغز شماست و شما باید با همون مغز فکر بکنی به این مسئله که آیا باورم اشتباهه یا نه، خیلی سخته. انگار یه ترازو وزن خودشو بخواد بگیره، آیا شدنیه خودشو وزن کنه؟ شاید همه چیزو بتونه وزن کنه، خودشو نمیتونه وزن کنه. برای من زمانی که این باورها در مغز ما شکل میگیرن، ما نمیتونیم از جایگاهی بیایم دوباره به مغز خودمون مثل فراشناخت نگاه بکنیم که ببینیم چیش درسته چیش غلطه. با همون مغز غلط میخوایم به خود غلط بودن قضیه فکر کنیم، خب شدنی نیست. خب بنابراین اینها بر اساس اون باوری که داره که طی سالهای سال اومده، به قول شما 700 سال 800 سال هزاران سال سینه به سینه نقش شده و صورت واحدهای مم اومده توی جامعه، پاک کردنش از ذهن مردم به این سادگی ها نیستش. یعنی هر اندازه علم پیشرفت هم بخواد بکنه از اون طرف به صورت حالا خطی هم بخواد جلو بره یا هر چیزی، از این طرف به صورت نمایی یا چندین برابر مردم زاد و ولد میکنن. شما علم نمیتونه بیاد جلو زاد و ولد اینا رو بگیره. یعنی یک فرد خرافاتی یهو صاحب 5 فرزند میشه و اون مم رو در 5 مغز میکاره و دیگه کندن اون مم از این 5 تا مغز بسیار کار سختیه و دوباره این 5 تا کدوم چند تا بچه به دنیا بیارن. این سرعت تو تولید مثل انقدر بالاست که شما هر چقدر علم پیشرفت بکنه، این ممایی که تو جمعیت واقعا سخت بتونید عوضش بکنید. فکر کنم بیشترین آسیبش چیه؟ من داشتم نگاه میکردم و یکی از آسیب‌هایی که به ذهن من میرسه، حالا این که ممکنه یه نفر واقعا آسیب ببینه از یه همچین تجویزهای عجیب و غریبی که من نمیدونم چه پایه و اساسی داره، میپردازم به این که کی باید اینا رو رگولاتوری بکنه و آیا میکنه یا نه و چرا نمیکنه، که حتما از شما سوال دارم. ولی به نظرتون بزرگترین آسیبش چیه؟ من وقتی بررسی میکردم میدیدم یه آدم ممکنه، حتی آدمی که به نظر سطح سواد آکادمیک خوبی هم داره، خرافاتی هم ممکنه به نظر نرسه، ولی جایی بیماری درگیر استیصالش میکنه، مستاصل میشه که خب من هیچ راه چاره‌ای ندارم. و من این صحنه ها رو دیدم که فلان شخصی که نمیدونم تدریس عرفان حلقه میکنه، جمع در جمع میره انرژی درمانی میکنه، وای میسه دونه دونه دست میذاره رو سر بقیه. اصلا تو هند همین الان اصلا چیزای عجیبی من میبینم که اینا شعباتش در ایران هم بوده قبلا و هنوز هم هست. آیا این وقت طلایی درمانش رو با این بازی ها از دست نمیده؟ این آسیب خیلی دیگه جبران ناپذیره. این آسیب یه سری آسیب‌های فردیه، یه سری آسیب‌های جمعیه. آسیب فردیش همون که گفتین گلدن تایم درمانه. برای شما به راحتی پدرتو از دست میدی به خاطر اینکه یک طبیب طب سنتی به شما اومده گفته ضد علم صحبت کرده که این داروی شیمیایی فلان، و اون فرصتی که از سرطان در واقع اون فرد از میدل استیج به لیت استیج دیگه داره وارد میشه، اون زمان رو میسوزونه برای شما و شما میرید و خب پدرتون از دست میدی به همین راحتی. خب یک آسیب بعد شخصی و فردی داره برای شما و خانواده‌تون. یک بعد هم برای اجتماع داره که شما در واقع اگر این نوع آسیب، چون منجر به هزینه بیشتر میشه، یعنی وقتی که شما پیشگیری رو خراب میکنی اونور باید هزینه بیشتری کنی، برای یک بار بسیار زیادی روی درمان و اون بودجه درمانی جامعه میاره. یه نکته ای هم که هستش اینه که باز کلی شما نیروی انسانی که جزء سرمایه مملکتتون هستن اینطوری از بین میرن. مثلا شما فرض کنید یه آدمی اوستاکار آهنگریه، اوستاکار نقاشی، گچکار ساختمونه، این سالهای سال یاد گرفته توی کشور، یک سرمایه حساب میشه این اوستاکار، میلیاردها تومان ارزش داره. حالا تو سن 55 سالگی 60 سالگی که باید از تجربهش الان استفاده بکنه، چند تا شاگرد پرورش بده فلان، این یک دفعه دچار یه همچین سرطانی میشه و میره و اون یک ساله به مرگ میرسه و تمام میشه میره. بنابراین شما یک سرمایه کشور رو هم از دست دادید. این یه بخش. بخش دوم ترویج اون مم حماقته. یعنی وقتی شما به همچین مسئله باور داری، در درون خودت که نگه نمیداری، ژن به بچه انتقال پیدا میکنه ولی مم هم به بچه انتقال پیدا میکنه هم به اطراف، بنابراین سرعت انتشار بالاتری داره. شما با یه همچین باوری و کاشت باور توی ذهن دیگران بقیه رو هم آلوده میکنی. وقتی که شما اینقدر قدرت آنالیز نداشته باشید و ساده لوح باشید که همچین چیز رو باور کنید، مستعد باور خیلی چیزای دیگه هم هستید. یعنی اگر شما مثلا ببخشید ابله باشید، خب در همه چیز ابلهید. بنابراین شما در اون رأی دادن پای صندوق رأی رفتنت هم ابلهی، در انتخاب همه چیزت هم تاثیرگذاره. فردا اگه یه چیزی به نام کرونا بیاد، بلافاصله اگر بگن توش یه دونه میکروچیپ کار گذاشته شده، خب تو انقدری ابله هستی پیشاپیش که این رو هم بپذیری. پس بنابراین حالا اینجا دوباره یک بعد اجتماعی داره. پس میگی میکروچیپ داره، نمیره واکسن بزنی، آلوده میشیم، یه 50 نفر دیگه تو سطح جامعه
آلوده میکنی. اون وقت یک آدمی که خیلی با ارزشه به لحاظ اجتماعی، یک پروفسور دانشگاه است، کلی برای مملکت مثلا خیر داره واسه این مملکت، تو صف نونوایی با یه ابلهی تو صف قرار میگیره و ویروس رو میگیره. از اونجایی که اون گیرنده های آنژیوتانسینش به ویروس کرونا خیلی مچ بوده، اون پزشک با اون همه تخصص میمیره. حالا خود اون فردی که ممکنه که واکسن هم نزده نمیره، با تو تا عدسه تموم بشه بره، به خاطر اینکه اون گیرنده هاشون به هم دیگه با ویروس جور در نمیومده و تازه بعد از اون بیاد بگه دیدی واکسن نزدم نگرفتم، بعد متوجه نشه که این ابله باعث مردن یک فوق تخصص تو کشور شده و خیلی آسیبای دیگه هم زده و خیلی زیاد. حالا این چند تاشو گفتم، بعضیاش پس جنبه آسیب درونیه، بعضیاش جنبه آسیب بیرونیه. این بیرونیاشو برای این گفتم که یه عده نمیان بگن که خب حالا چون خیلی شنیدم مثلا میان توی دایرکت من میگن چیه اینا گیر دادی گروه باباشون بذار زودتر بمیرن حذف شن انقدر ابلهن. میگم خب اصلا اون حالا یه بحث نچرال سلکشن که این افراد ابله رو حذف کنه، ولی یه قسمتش اینه که دامن جامعه رو داره میگیره. یعنی خود بچه منم که در مدرسه میره امکان داره که ابله بودن پدر مادر همکلاسیش باعث بشه اون بچه مریضی بده، به دختر منم بده. پس من دقیقاً دارم تلاشی که توی جامعه دارم میکنم برای حفاظت از خانواده خودم هم، اگه بخوام خودخواهانه رو بگم اون قسمت بعد ماجرا. چون میگن تو دلسوز جامعه، تو فکر منافع خودتی. میگم اوکی، به فکر منافع خودم. اگه منافع خودم هم بخوام فکر بکنم به قول شما که اینطور نیست، حداقل خانواده خودم رو فرض میکنم دارم اینجوری نجات میدم. هرچند که من به اون تئوری گروپ سلکشن خیلی اعتقاد دارم. برای ما یک وظیفه اجتماعی هم داریم به خاطر این گروهی که توش به عنوان ایرانیان و جامعه‌مون داریم زندگی میکنیم. اینا با مجوز توی ایران کار میکنن. سوال اول من اینه که من وقتی که میرم دم در یه عطاری و اینها رو میبینم پشت در، حالا ممکنه زمانی از لفظ درمان استفاده میکردم، من الان خب مدتی نیستم ایران، دقت نکردم ببینم چی مینویسن، آیا هنوز از کلمه درمان استفاده میکنن یا نه. حالا ممکنه عوضش کرده باشن پیشگیری. به هر حال این یک مداخله پزشکی به حساب میاد. سوال من اینه که اینا رو کی رگولاتوری میکنه؟ یعنی نظام پزشکی، من اصلا نمیدونم که چه قانونی بالای سر اینا هست که برای خودشون تجویز نکنن چیزی رو. اصلا قانونی هست؟ اگر هست کی باید اجرا کنه؟ اگر اجرا نمیشه چه خاکی باید تو سرمون بکنیم؟ سوال خیلی سختی پرسیدی. یه جوری قراقاتیه که ما هم نمیدونیم. ببینید ما یه بحث مجوز عطاری داریم که اون مجوزشون ممکنه داشته باشه ممکنه نداشته باشه. اون هیچ مجوز صنفی عطاریه. ممکنه شما یه مغازه بزنید مجوزم نشه باشه، زردچوبات رو بفروشی، گلگاو زبون رو بفروشی و اینا. ممکن است بری مجوز هم بگیری، ولی اون مجوز میگم خیلی صنفیه و بحث مالیات و ایناشه که حالا شما مجوز رو کار کنی. اما اگه شما اجازه داری درمان کنی، میگن که نه، وزارت بهداشت میگن میره رسیدگی میکنه، بازرس میفرسته. خب این کارم انجام میدن، ولی یک تناقضی در ذات وزارت بهداشت ایران وجود داره که حالا بهش میپردازم اون تناقض کجاست. بنابراین بله رسیدگی میشه، میرن دم عطاریا، خب آقا دیگه ننسن درمان، اونو حذفش کن. گاهی وقتا میرن اون زیر میزاشون هم چک میکنن تو کشومشو چی دارن. بعضی وقتا مثلا برای این داروهای لاغری شیشه میشن مثلا میریختن، خب یه مدت ریختن این داروهایی که این از خودشون تجویز میکردن، اینا رو گرفتن بستن پلم کردن تا اون حد رو جلوشو میگیرن. اما در این که مثلا طرف بزنه فلان دارو رو مثلا ما داریم برای خاصیت فلان چیز، نه فکر نمی‌کنم گیر اینجوری رو داشته باشه، یا حداقل به صورت ریکامندیشن به مشتری ها که دیگه اصلا کسی نمیتونه شنود که نمیتونه بری همه جا بذاری که آیا این کارو میکنن یا نه. تا شاکی شخصی هم پیدا نکنه اون فرد کاری باش ندارن. اما اگه شاکی شخصی داشته باشیم، یعنی یکی بلند شه بره اونجا و این دارو رو بگیره و بعداً بره بمیره اون فرد، فامیلش یا هر کسی، و بره شکایت کنه، بله پیگیری میشه که این فرد یه دارویی به ما داده و گلدن تایم این قضیه رو از ما گرفته و مثلا پدرم سرطانش اینطوری شد و مقصرش این عطار است. خب اگر پیگیری کنه و شکایت کنه، ولی موضوع اینه که همچین کاری رو نمیکنن. چون اگر کسی به این مسئله باور نداشت که پاشو تو عطار نمیذاش. اگرم باور کرده و رفته، خب باور داره به اینا. و این نکته جالب اینه، این میفته گردن طب مدرن، چون وقتی که تایم از دست میده خیلی دیگه اوضاع بابای بد میشه، دیگه میرسه به لحظه مرگ، شانس زنده موندن نداره، حالا میندازنش تو ماشین میبرنش بیمارستان، چند روز بعد میمیره، میگن دیدی 2 سال بود از داروی عطاری استفاده میکرد هیچیش نبود، 2 روز بردیمش بیمارستان مرد. همون 2 روزی که بردیمش مثلا طب مدرن زدن کشتنش. یعنی در نهایت مرگ اینجور افراد ابله هم میفته در واقع گردن طب مدرن خیلیاشون. پس برای همچین شکایتایی صورت نمیگیره. پس تو یا باور نداری به این مسئله، پس اونجا نمیری، و اگر باور داری خب هیچ وقت نمیری چیزی که بهش باور داری شکایت بکنی. واسه این از این نظر خیلی ایمنن. اما اون تناقض کجاست؟
تناقض اونجاییه که وزارت بهداشت میاد یک رشته‌ای رو به نام PhD در مقطع PhD طب سنتی تو دانشگاه تهران باز میکنن یک زمانی حدود 15-16 سال قبل. عضو سوالات هم بود اتفاقا. اون زمان میخواد برسیم همون موقع یا همین الان یک کوچولو نه ادامه بدین، اصلا جاشه دقیقاً. اون زمان که میان اینو ایجاد میکنن، هدف از ایجادش و پیشنهادش، اون پروپوزالش این نبود که افراد برن طب سنتی رو مدرک بگیرن بیان طب سنتی در واقع استفاده بکنن تو جامعه. هدف اصلا این نبود. هدف یه هدف خوبی بود که تکلیف جریان یکسره بشه. آقا یا اینوری یا اونوری. مگر نمیگین که شما طب سنتی وجود داره؟ بفرمایید اثبات کنید. مگر نمیگید که طب سنتی تأثیر داره ولی طب مدرن به ما اجازه ورود نمیده، به ما دم و دستگاه و تشکیلات نمیده، ما رو تو آزمایشگاه راه نمیدن؟ خب اگر همچین بهونه‌ای دارین بفرمایید. در مقطع PhD برای تحقیقات یک دانشکده‌ای باز شد. هدف چی بود؟ هدف این بود که بیاد این قضیه رو اوییدنس بیس کنه، یعنی بره کتب سنتی رو بخونه، بیاره دونه دونه بر اساس شواهد اثبات کنه، بگه این درست بود، اینش غلط بود. مثلا 50% طب سنتی غلط بود ولی 50%ش درسته. که مثلا همین ادعایی که الان میگن نمیشه که همشو دور بریزیم، بالاخره که یه چیزایش خوبه. اوکی، اون بالاخره یه چیزایش خوبه رو قرار بود توی این دانشکده طب سنتی اینا مقاله بدن بیرون و دونه دونه مشخص کنن اینش خوبه، اینش بده، اینش خوبه، چقدر خوبه، تک تک اینا رو معلوم کنن. متاسفانه مسیر بیراه رفت و از لحظه که اینا وارد اون دانشگاه شدن اولا هیچ چیزی نتونستن کشف کنن. چون مگه از بلاهت مگه چیزی کشف میشه؟ مگه از دریای حماقت چیزی در میاد؟ از لجنزار که شما طلا نمیتونی بکشی بیرون. در این لجنزار اینا قوطه ور زدن و هی اومد کبد، از نظر اینا کبد یک دیگ جوشانه، اینجوری درس میدن سر کلاساشون. یعنی اومدن طب سنتی رو درس دادن. خیلی خنده داره. قرار بود نقدش کنن، استاد میومده سر کلاس میگفته که خب میریم سراغ کبد. کبد مثل یک دیگی میمونه که میجوشه و فضولات فلان فلان. دوباره همون چرندیات رو به اینا تدریس کردن در حالی که قرار بر این بود بیاد بگه دوستان طب سنتی داره اینو میگه، مدرن داره اینو میگه، بریم ببینیم چه شباهتایی وجود داره، آیا چیزی تو این وجود داره که ما بتونیم به علم اضافه کنیم یا نه، نبیایم اونا رو مجددا درس بدیم. یک دوره دیگه اینا رفتن تو دوره 5 ساله PhD شون به جنگ تحقیق بکنن، چیز جدیدی پیدا کنن، مثل ابله‌ها، همون چیزایی که میتونست خب میرفتی یه دوره 3 ماهه بیرون طب سنتی میخوندی، سرتیفیکیت میگرفتی. اومدن نشستن 5 سال دوباره همون چرندیاتی که تو 3 ماه جمع میشد رو 5 سال وقتشون رو گرفت. آخرم یک پروپوزالی میدن، یه دفاعی میکنن، میان بیرون. و نکته جالب اینه که در طی این 15 سال که میلیاردها تومان در این حوزه هزینه شد، اجاره اون فضایی که اینا دارن در واقع توش درس میکنن، کلاساشون، پول اساتید، هیئت علمی ها و همه ی دنگ و فنگی که داره، میلیاردها تومان هزینه شد دریغ از یک دونه مقاله. یعنی اگر شما در لجنزار میرفتی میگشتی بالاخره تصادفاً یه تیکه انگشتری یه چیزی از دست یکی تو اون لجنزار افتاده بود. یک دونه مقاله نتونستن اینها در این 15-16 سال در بیارن. اما حاصل چی شد؟ جامعه فکر کرد که اینها وقتی PhD شو میگیرن یعنی مجاز این میشن که دیگه طبابت کنن دیگه. حالا دیگه PhD شو داریم. این PhD برای نبود که تو مجاز بشی. حالا تازه تو سردر مطبش 2 تا مدرک میزد: پزشکی، فوق تخصص طب سنتی. فوق تخصص خیلی خنده داره ها، که حالا وقتی میری شما مطب ایشون میگه که من پزشک هستم، هیچی، فوق تخصص طب سنتی هم هستم. فوق تخصص تو چطوری گرفتی؟ با کدوم پروپوزال و پایان نامه؟ با کدوم مقاله‌ای که چیزی رو تونستی تو طب سنتی ثابت کنی؟ همون چرندیاتی رو که 5 سال یاد گرفته دوباره داره این دفعه مجاز تجویز میکنه دیگه. این دفعه مهر پزشک و نظام پزشکی هم دیگه پاشه، اینو دیگه کارش نمیتونی بکنی. شما دیگه شکایت هم از این نمیتونی بکنی. خب اینجا محل چالش من با شماست. من اونی که بلاهت داره رو میفهمم، اونی که تحصیلات نداره رو میفهمم، اونی که خرافاتی بار اومده رو میفهمم، اونی که به واسطه جامعه‌ای که توش زندگی میکنه در محدودیت بزرگ شده، هیچ اطلاعاتی نداره، هیچ اینفورمیشن نداره، به تحقیقات و تکست بوک هم دسترسی نداره، میفهمم. اصلا یکی از سوالای اساسی من بود که چی میشه که برخی از پزشکان مدرن هم یه پسوند اینجوری به خودشون اضافه میکنن. اون آدم که دیگه علت و معلول روش علمی رو میفهمه، که اون چی میشه که اینو به خودش اضافه میکنه؟ یعنی اون چی میشه که از این هم کردیت میخواد بگیره؟ اول چیزی که میگه چالشت با من نیست، چون چالش جفتمونه. یعنی یکی از سوالات بزرگ من تو این سالها واقعا همین بود که چطور میشه شما 7 سال بری پزشکی بخونی و بعد سال بعد بری این موضوعات انقدر ابلهانه رو بخونی و بپذیری. اصلا جدا از این،
حداقل متوجه تضادش با آنچه که قبلا خوندی نشه. یعنی من میخوام بگم ما 2 گروه داریم. ببین حداقل یعنی یک گروه باید به نظر من آی کیوشون، حالا آی کیو که میگم نه آی کیو به اون شکلی که حالا یکی بخواد نقد کنه یا آی کیو یا وجود داره یا نداره، انواع هوش داریم، منظور قدرت پردازش مغز. یه گروه هستن که خب طرف میاد پزشکیشون میخونه، به قول شما بالاخره مبتنی بر شواهد خونده، میدونه، آنالیز آماری متوجه میشه، مفهوم پی ولیو رو میفهمه یعنی چی، مفهوم آدز ریشیو رو میفهمه یعنی چی، مفاهیم آماری متوجه میشه. بعد میگه که خب بر اساس کنجکاوی بریم طب سنتی. میاد طب سنتی، خب از همون اول این چه چرندیاتی اینا میگن، میفهمه اینو و میذارش کنار میره. یه گروه اینان که این مزخرفات چی بود میگی خداحافظ شو. یه گروه هستن که میمونن تو این سیستم، میرن تا تای پی اچ دی رو میگیرن. اینا خودشون چند تا گروهن. یه گروه هستن که متوجه این تضاده میشن، یعنی میگن که تو این 7 سال یه چیز دیگه میگفتن، الان یه چیز دیگه دارن میگن، پس تو اون 7 سال داشتن چرت میگفتن. یعنی اینو بر این پایه میذاره که طب مدرن چرت بوده، پس این بر اساس عقایدم چون داره جور در میاد و اینا، اینو میچسبم تا تهش میرم. اون خیلی با شرافتش بیشتره، حداقل یه تضادی رو میفهمه خب که وجود داره، اونو میذاره کنار، اینو میچسبه. یه عده دیگه این وسط هستن، این تضاد رو متوجه میشن ولی میبینن پول توشه. یعنی وقتی که میرن مطب میبینن یه دارو که برای مثلا داروی حالا سنتتیک مینویسن سودش خیلی کمه، ولی وقتی که همونجا تو مطب خودش یه قفسه زده 4 تا شربت میفروشه همش سوده. یعنی با مثلا فرض کن 10,000 تومان یه دارو درست میکنه ولی تا 1,000,000 تومان میتونه به طرف بده، چند صد درصد سود میشه، چند هزار درصد سود میشه. متوجه اون تضاد میشه که این دوتا طب اون چه که خونده بود توی مدرن با این خیلی فرق داره، ولی اینجا میگه که مجبور میشه خودش رو قانع کنه که این خیلی چیز خوبیه، به خاطر اون سوده میره جلو. اینم یه گروهن. یه گروه هم انقدر ابلهن که حتی متوجه اینم نمیشن که اونجا یه چیزی بود اینجا یه چیزی بود. این گروه عمدتاً به احتمال زیاد جزو افرادی هستن که یا با سهمیه اومدن دانشگاه، یعنی تو همون دورانی هم که پزشکی میخوندن درس‌ها رو یا نمره نگرفتن یا با سهمیه اومدن بالا، یا یه جوری بوده که همون پزشکی هم نفهمیده بودن، الانم که اومدن اینجا طب سنتی میخونن اصلا متوجه این نشدن که این دوتا داره کاملا در تضاد هم دیگه صحبت میکنه، بنابراین میرن تا تهش. بنابراین اینو من خیلی روش تحقیق کردم، یعنی چون میگی چالش از 98 من ذهنم مشغول این مسئله بود، اینا رو تونستم با تک تکشون خیلی هاشون نشستم صحبت کردم، واقعا خودم اینا رو تو چند گروه تقسیم کردم، یعنی مصاحبه کردم باشون که به عنوان دوست مگه تو تا اینجا نخونده بودی، آیا فرق اینو با این نفهمیدی فلان. یعنی خیلی که صحبت کردم دیدم که شامل این گروه ها میشن. البته گزینه آخر برای من یه ذره پذیرشش دشواره که خب بالاخره یه نفر 7 سال پزشکی رو بخونه و به انتها برسه، حتی با سهمیه هم اگه وارد دانشگاه شده باشه، به هر حال گذروندن این درس‌ها ساده نیست تا به اون نقطه برسه و نمیدونم من سیستم پردازششون کنده. یعنی اگر مغز روی سی پی یو به فرض بکنیم اینا نمیکشه از یه جایی، یا مثلا شما فرض یه کنتوری رو به اندازه اون چند آمپر میگن ولت میگن نمیدونم، مثلا یه لامپ روشن میکنه، لامپ دوم روشن کنی فیوز میپره، یعنی یه عدهشون اینه که این سی پی یو از یه جایی به بعد رو نمیکشه، برخیشون اینطورین، نه همشون. و من یه مثالی رو توی پیج اینستاگرامم یه بار زدم، گفتم دقیقاً این میمونه که شما برید دکترای تفکر نقاد بگیرید، بازاتون بپرسن چیه، بگید من دکترام تفکر نقاده، بعد بگن که فوق تخصص چی گرفتید، بگید فال قهوه. اصلا متوجه این داستان هم نشید. خیلی عین همین مسئله است. گفتی یه سری اثر فردی داره، یه سری آثار جمعی داره، به ویژه خب تو پاندمی آدم بهتر این آثار جمعیشو میفهمه، یا یه ویروسی پخش میشه و خب یک نفر وقتی حاضر نیست تن در بده به چیزی که حداقل سازمان بهداشت جهانی هم تاییدش میکنه، اصلا قاعده ای که عموم بشر پذیرفتدش برای کنترل این موقعیت، چه درست چه غلط، به هر حال حداقل امتیازش اینه که اندک روشمندی علمی رو پیگیری کرده. ممکنه به نتیجه قطعی نرسیده باشه اما حتما ریسک رو کمتر کرده، که اما اینکه خیلی انتقاداتی به واکسن های مربوط به کووید ارائه شد، اینکه چرا چند دوز بود، اینکه برخی گفتن هنوز به نتیجه نرسیده بود، پخش کردن برای درآمد یا حداقل کنترل اون وحشت عمومی، ولی به هر حال در انتها با چندین دوز این مسئله کنترل شد. البته اون انتقادات سر جاش، ولی مقوله اینه که وقتی یه نفر تو اون شرایط تن در نمیده،
بسیاری رو درگیر آسیب میکنه. از اینا من میگذرم. گفتی اگه یه نفر بره عطاری یه دارویی بگیره بیاد بره به کسی بده بمیره، خودش بمیره، هر اتفاقی بیفته، اتفاق وحشتناکی بیفته، حالا بعد اون وقت میتونه قوه قضاییه پیگیری بکنه و نظام پزشکی بعدش وارد بشه و نه چیکار میکنن چیکار نمیکنن. مقوله اینه یک سری از دیدگاه‌های غلطی که ما داریم که آخه این مدلی جواب نمیده. یعنی اساسا من بگم مخاطب باور نمیکنه. ما فکر میکنیم مثلا میریم فلان گیاهو دم میکنیم مینوشیم، این دمنوش، این هیچ ضرری نداره. گلگاو زبون خب باعث آرامش میشه. از منظر پزشکی هم میرن نگاه میکنن، برخی موادش هست که بله ممکنه خاصیت در برخی از تحقیقات خاصیت آرام بخشی داره، ولی این دوز داره. استفاده زیاد از گلگاو زبون سرطان کبد میده و خب اینو کسی نمیفهم. این که در لحظه نمیفهمه که کیلو میگیره تو خونش میذاره و هر شبم به واسطه این که من اضطراب دارم اعصابم خورده مینوشه، به واسطه تجویزی که عطار و پسر خاله نمیدونم دختر عمه بهش کرده و بعد بلا سرش میاد. اینو آدم چجوری باید پیگیری کنه؟ یعنی این دیگه نیاز به اطلاع رسانی عمومی داره. اینو باید به حال اینو حکمرانی باید یکم آگاهی برسونه. یعنی این همه بودجه شبکه‌های متعدد اینو باید کی بگه؟ یعنی این که من تو خونم کیلو میتونم گلگاو زبون داشته باشم و هر شب بنوشم و بعد از مدتی سرطان کبد بگیرم، اینو کی باید بگه؟ اینو که من یه روزه نمیبینم. ببین چند تا بود داشت باید تک تک بهش پرداخته بشه. یکی این که آیا این دمنوش‌ها اینا بی‌ضررن؟ خب قطعا نه، بسته به دوز همونجوری که گفتی، در واقع دوزش دیپندنتن اینا. مثلا روزی 3 بار خوردنش خب آسیب داره، روزی مثلا شاید 2 روز یه بار، حالا کاری ندارم با چقدرش، برای در یه دوزی آسیبزا نیست. هر چیزی در هر دوزی میتونه سمی باشه، حتی آب. یعنی مثلا ما وقتی به یه چیزی میگیم تاکسیک، مفهوم نیستش که این سمه، مثلا یه چیز، همه یه مواد در یک دوزی سمی هن. یعنی سمی ترین ماده جهان که در واقع اون سم توسط باکتری کلسترولیم بوتولینیوم تولید میشه، بوتولیزم، سمی ترینه دیگه. خب یکی سمی ترین مواد طبیعیه، اونم در یه دوزی سمی نیست، یعنی یه مقداری کمترش نیست. آب هم که دیگه میگیم خیلی بی خاصیت، خب کار خاصی با ما نمیکنه، از یه دوزی به بالا سمیه، یعنی شما رو میکشه. از این مقداری آب الکترولیت‌های بدن تو به هم میریزه میکشد. واسه همینه که خب حالا مثلا این چیزی که مثل دمنوش دارین میگین، اتفاقا اینا میان تعبیر به برعکسش میکنن. مثلا شما 30 سال هر شب یه دمنوشی رو خوردی، 30 سال، خب نه اثر درمان آنچنان قوی داره، نه اثر مضر آنچنان قوی داره. چرا؟ چون رقتش طوری نیستش که بخواد آسیب به شما بزنه. حالا در طی 30 سال منجر به سرطان کبد شد، این قابل اندازه‌گیری نیست که این باعثش شده بوده. شما نمیتونی بفهمی این سرطان کبدی که الان بوده به خاطر این تاثیر 30 سال اون ماده‌ای بوده که تو اون دمنوش بوده. این خود سخته. نکته دوم، تازه برعکس تعبیر میشه. مثلا وقتی که فرض کنیم ما تونستیم ثابت کردیم به خاطر فلان دمنوش بوده، گلگاو زبون بوده، میگیم سرطان کبد میدونی چرا گرفتی؟ به خاطر گلگاو زبون میخوری. آره، بعد این به خاطر اونه. تازه اینجا برعکس میگه نه به خاطر اون که اصلا نیست، اونو من 30 ساله دارم میخورم. یعنی به خاطر اون میخواست باشه که خودشو نشون میده. یعنی تازه برعکس هم تعبیر میشه. خب این یعنی یه کتاب موضوعه. برای اینکه حالا تو خونه شما گلگاو زبون بخوری، مثلا گاهی وقتی میگم میگن یعنی شما دمنوش نمیخوری. چرا نمیخورم؟ خیلی میخورم در هفته. اینکه آسیب نمیزنه به من که برای درمان نرفتم بخورم، که من برای آرامش، به خاطر عادتی که کردیم. یه سری مواد داره داخل خودش، یه سری اینگریدینت ها داره برای بدن، املاح داره، ویتامین داره. خب اینو که داره به بدن میرسه. اونجایی ما میگیم اینا خطرناکه که تو رسیدی به یک بیماری که مهلتت کمه. در مهلت کم تو دیگه نمیتونی بری با اون روش‌های قدیمی، تو باید بری اسپسیفیک روی یه چیز کار بکنی. ببین من یه مثالی براتون بزنم، حوصله دارین که زیاد پرصحبت دعوت کردم که راجع به همین مسائل خیلی بدون شک و شبهه صحبت بکنید. واضح من در خدمتتونم. خب قربونت برم. شما فرض بکنید که شما آرش توی مدرسه‌ای دارین درس میخونین، خب که 100 عنوان درسیه، خب 2000 عنوان درسیه. اینو که من دارم میگم، عناوین درسی رو شما بذار به پای موادی که در یک مثلا گیاه وجود دارن. 2000 تا ماده، 1000 تا ماده. حالا ما اینجا میگیم 100 تا. آرش داره یک جایی درس میخونه که 100 عنوان درسیه و میخواد آزمون بده. در طی زمان سر این کلاس رفته، سر اون کلاس رفته، خود ریاضی، شیمی، یواش یواش یاد گرفته. رسیده به نزدیکای امتحان، اوضاعش دیگه خیلی بحرانی، یعنی در مرز تجدیدی این آدم. خب
خب و اگر هر کدوم از این درس‌ها رو بیفته نمیتونه بره مرحله بعدی. اونجا یک متخصص میاد به شما نگاه میکنه، میگه آرش جان نمراتو بذار ببینم. خب نگاه کن اوه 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 اوضاع تو ریاضی خرابه. الانم کلا 3 روز دیگه وقت داریم. یه دونه معلم ریاضی میگیری، فقط معلم ریاضی، نمیری 100 تا درس دیگه رو بخونی. تو درس در دروس دیگه مشکل نداری، 17 18 19 داری. خب میپری تو این 3 روز یه معلم ریاضی میگیری، روزی 10 ساعت بهت میگه که نمراتو از این حد رد کنه که نیافتی. این میشه مدرن، معادل طب مدرن که دقیقاً میفهمه تو در چه چیزی مشکل داری و چه مقداری. 3 روز 10 ساعت فقط ریاضی. اما سنتیش اینجوری میشه، شما میگی من بعد اوضاعم خرابه، مثل که دارم میافتم، مجدد اون پک 100 درسی رو با هم خب به شما میگه شروع کن، شما 3 روز وقت داری، همه هم دیگه نمیتونی 10 ساعت، هر کدوم 2 دقیقه 2 ثانیه، از هر کدوم 2 ثانیه 2 دقیقه شروع کن. شما میشه دوباره دروسی رو میخونی که اصلا توش مشکل نداری. خب بعد اون درسی رو که باید بیشتر از همه بخونی هم معادل بقیه دریافت کردی به لحاظ دوز. میدونی چی میگم؟ بعد بینو درس رو میافتی با همین سادگی. بنابراین تو ماده در واقع داریم ما 2000 تا دیگه داریم که اصلا تو به خیلیش نیاز نداریم. چرا باید از اونها من زیادی به بدنم وارد کنم به چیزی که نیاز ندارم؟ مشکلم نیست. من اون ماده ای رو نیاز دارم که تو اونجا موثر است، اونم تو این رقت جواب نمیده. یعنی تو این رقتی که تو به من میدی اون جواب نه، اون باید جدا تخلیص بشه، به یه دوزی برسونمش بخورم. حالا اینجا یه چالش داریم، اگر اون ماده موثری که تو اون گیاه وجود داره من بخوام اونو به دوز برسونم، یعنی دوزشو بکشم بالا، همزمان باید معادلش بقیه رو هم بکشم بالا. خب تازه این به شرطیه که اون تپ بدونه که در اون گیاه اون ماده وجود داره. اگه بدونه، اینا که اونم نمیدونن، میگم به فرض اینکه حتی بدونن در آفرین، به فرض اینکه بدونن در اون گیاه چه ماده موثری وجود داره که نمیدونن، اونجا تازه بعد اونو تخلیص کنی، همون رو مجزا بدی، چون زمان نداری، تو بیماری، مثل اون کسی که 3 روز وقت داره از بین میره، یعنی داره تجدید میشه یا داره مشروط میشه. خب حالا فرض بکنیم که من میام به فرد میگم که خب شما مجبورید اینو بخورید، این گیاه رو، و چون این ماده موثر داره. حالا برای اینکه ما به دوز برسونیم باید این رو 100 برابر بخوری. مثلا تو یه لیوان اگه یه مقداره، تو باید 100 لیوان بخوری تا برسه این به اون دوزه. خب تو اگر بخوای از این 100 لیوان بخوری که اونو به اون دوزه برسونی، از مواد دیگه هم تو 100 لیوان خوردی که اصلا توشون مشکل نداشتی، حالا اووردوز اونا رو میکنی. یعنی اگه بتونی از این نظر خوب بشی با خوردن مثلا 100 تا لیوان، 100 تا بشکه از اونا، 2000 ماده دیگر رو تو 100 برابر وارد بدن خودت کردی. خب چه کاریه؟ انگار مثلا من شروع کنم تو اوضاعی که شما خیلی اوضاعت خرابه، شبانه روز برای اینکه ریاضی به درس بدم، همه دروس هم همینجوری مثلا با قدرت ببرمش بالا. میدونی چون آدم قاطی میکنه دیگه. بازم اشتباه نگیرن، یعنی کردیت ندیم به طب سنتی که آها پس گیاه تاثیر داره، اینجا موضوع رقت و غلظت. نه، این در صورتیه که تازه علم مدرن گیاهان دارویی بره شناسایی کنه که در فلان دارو فلان ماده وجود داره. اگر این تازه شناسایی بکنه، فلان گیاه رو شناسایی بکنه، حتی علم پزشکی، در علم پزشکی هم اشتباهه که خود اون رو بخواد برای درمان تو تایم کم بخواد در واقع تجویزش بکنه تو تایم کم، چون داره هزاران ماده غیر تخصصی دیگه که تو لحظه لازم نداری رو وارد بدنت میکنه. امیدوارم مثالم یه مقداری نه مثال روشنگر بود. باز با تاکید بر این که ما داریم در رابطه با طب سنتی وقتی صحبت میکنیم در رابطه با روشمندی صحبت میکنیم، راجع به متریال صحبت نمیکنیم. یعنی ما برخورد میکنیم در این که خب ما ممکنه گیاهان دارویی داشته باشیم و بشه حتی از اون گیاه دارویی هم استخراج کرد که برای چیزی، برای بیماری و برای مسئله مفید باشه، اما استاندارد کردن دوزش، میزانی که شما نیاز دارین و استخراج اون ماده‌ای که از اون دارو مؤثر هست و کنار گذاشتن بقیه مسائلی که مؤثر نیست، این کار علم تجربی، کار شواهد، کار آزمایشه. و خب این اصلا این امکانات رو کسی که یک طبیب سنتی هست نه در گذشته داشته نه امروز و در بهترین حالت استقرار میکرده. یه موضوع، این چالشی که الان گفتیم چالش طب سنتی نیست، تازه این چالش طب مبتنی بر گیاه داروییه. یعنی بله، این که اگر تازه وارد گیاه دارویی شدیم که خودش یه علمه که میگه در هر چیزی، در هر گیاهی چه ماده موثری وجود داره، اون تازه با چالش تخلیص و رقت و اینها روبرو میشه. اینا که اصلا اوتن مال قبل از این در واقع جریانه. از اینا که میگذریم تازه یه چیز دیگه ای رو
مخاطب این طبیبان سنتی در نظر نمیگیره. این که برای تأثیرگذاری یک دارو بر پایه و مبنای علم 4 گزینه باید بررسی بشه. چند نفر این دارو رو خوردن و خوب شدن؟ چند نفر این دارو رو نخوردن و خوب شدن؟ چند نفر این دارو رو خوردن و خوب نشدن؟ چند نفر نخوردن و خوب نشدن؟ و شما فقط به واسطه سوگیری اون بخشی رو میبینید که ممکنه سوگیری داشته باشه و به شما بگن که خب اوکی با خوردن فلان ماده فلانی فلان مسئلهش بهتر شد. اوکی، اول باید به من توضیح بدی که چند نفر این رو نخوردن و سردردشون بهتر شد. یه آدمی که میره عطاری و یه همچین چیزی رو از یک عطار میگیره اصلا قوای سنجش همچین چیزی رو نداره، شواهد آماری نداره بابت اینکه. همین بحث OR که گفتیم آدریشو همینه، در واقع یک جدول 4 تاییه. همونجوری که گفتین چند نفر دارو رو گرفتن و نتیجه گرفتن نتیجه نگرفتن نتیجه هم نگرفتن. این مربع خب برای کار علم همینه. اصلا قرار بود در دانشکده طب سنتی از این کارا انجام بشه، نه اینکه بیان مزخرفات رو یه دور دیگه درس بدن. قرار بود این کارا رو بکنن. منتها خب این کارا رو بکنن به هیچی هم نمیرسه، توش چیز در نمیاد. این که داری میگه من با یک عطاری صحبت میکردم که من نازایی رو درمان میکنم، گفتم که چطور؟ گفت طی این سالها من به خیلی در واقع دادم و رفتم با دسته گل و شیرینی برگشتن که در واقع بچه دار شدیم. گفت خود چند نفر با دسته گل و شیرینی بر نگشتن، شما میدونی که نتونستی ببینی. یه خورده فکر کرد، یعنی اینی که من بهش گفتم یه ذره فکر کرد و گفت نه همشون. گفتم نه یه خورده بیشتر فکر کن، واقعا همشون؟ شما روزانه به چند نفر اینو میفروختید؟ گفت من تقریبا هر روز ویزیت مثلا این چیزی رو نسخه میکردم هر روز. گفتم روزی 2 تا بود؟ گفت آره. گفتم من چند ساله داری میگی؟ گفت 30 سال. گفتم خب 30 تا 10,000 روز میشه، 10,000 تا به قول خود 2 تا اگه نسخه کرده باشیم 20,000 تا تو نسخه. واقعا 20,000 دفعه تو با شیرینی مواجه شدی؟ یکم فکر کرد گفت خیلی بوده. گفتم خیلی چند تا؟ گفت مثلا خیلی داده زیادش کرد، مثلا 100 تا. گفتم 100 تا تو 20,000 تا میشه 0.5%، که تازه اینم داری اشتباه میکنی، 100 تا هم نبوده، ممکنه بشه 10 تا دونه بوده. خب تو داری میگی 100 تا به فرض. و این میشه یک نگاه آسیمتریک که اون اول گفتم، نگاه نامتقارن. منظور همین بود، یعنی از کل این مربع این فقط یه گوشش رو در واقع داره نگاه میکنه. بنابراین خودش هم که زیادش کرد تازه مثلا یه همچین عددی رو داد و بهش گفتم طبق آمار همین اندازه و بیشتر نازایی‌ها خود به خود خوب میشن. تازه یه سری هم بهت بگم شیرینی برات نیاوردن، چون طبق آمار تعداد بیشتری از نازایی‌ها خود به خود خوب میشن. تو از خود به خودم پایین‌تر واسه شیرینی آوردن. یعنی اگه همه اون کسایی که نتیجه گرفتن می‌خواستن از خود به خودی نتیجه برای شیرینی می آوردن، تو الان قنادی زده بودی. اصلا مقوله اینه که برخیش ممکنه به واسطه ممارست شبانه اتفاق افتاده باشه. جدا از اون چند نفر از شما دستور نگرفتن و تجویز نگرفتن و مسئلهشون حل شده. مگه این رو هم میتونی بسنجی که اون براشو من بسنجی؟ توی این مربع فقط 2 تاشو گفتم بهش، یعنی توی این مربع از بینی فقط این قسمت رو، اون 2 تا دیگه کار نداشتم که نگرفتن، اون به عطارای دیگه. خب شما فقط این قسمت این طرفشو بهش نشون بدی، خودش یک مقداری باید متقارن، اصلا آسیمتریک یعنی نامتقارن دیگه. این متقارن کردن یعنی که این مربع رو من این ورش هم بهت نشون بدم که یه هم چیزی وجود داره، متقارن ترش اینه که 2 تای پایینم بهت نشون بدم که همچین جریانایی میتونه باشه. بله، اون افرادی که به نام نازایی در واقع مراجعه میکنن خیلی هاشون خود به خود خوب میشن، اصلا خیلی هاشون مشکلی نداشتن. یا مثلا طرف آزو اسپرم بوده، به تعداد دفعات بیشتری برای اینترکورس نیاز داشته، تعداد دفعات مناسب نه، 1000 تا دلیل این وسط وجود داره که یه درصدی از اینا که فکر میکنن نازان خود به خود خوب بشن و برای اینا خب این همش میاد تو دایره درمانهای این اشخاص. نمیدونم این باید پیله رو به کی کرد. واقعیتش اینه که ما اینجوری صحبت میکنیم، من دلم نمیخواد یه وقت مخاطب ما اگه عطاری داره احساس بکنه ما درگیر تمسخر هستیم. نه، واقعیتش اگه میخندیم به حین گفتگو واقعا همینقدر خنده‌دار از منظر علمی، یعنی از چاره‌ای نیست، یعنی برای تمسخر نیست که میخندیم. ولی ما به عطار نمیخندیم، ما به عطاری که خودشو پزشک جا زده میخندیم. هم خب متاسفانه به واسطه بازاری که ایجاد میشه. آریان جان، من واقعیتشو بگم، تا زمانی که اومدم، یعنی تا زمانی که ایران بودم، من کمتر پیش اومد برام که وارد عطاری بشم و این برچسب ها رو پشت شیشش واقعیتشو بخوای نبینم. و خب چون بازار پیدا میکنه، چون از اون ور خیلی به نظر میاد، نمیدونم
به نظر من اونقدری که باید نظارت باشه واقعا نیست. یعنی دیگه یه ابلاغیه برای جمع کردن اینا از پشت شیشه ها که دیگه خیلی کار سختی نیست که. ولی من تا اون زمان میدیدم، امروز رو نمیبینم و من اصلا قصد بی احترامی نداریم به کسی که شغلش اینه، ولی خب به حال بعد از این منظر مسئولیت اجتماعی ببینه که چه بلایی ممکنه سر بقیه بیاره با تجویز چیزی که دانش نسبت بهش نداره. اتفاقا عطار تو این مسئله خیلی راحت تر از یک پزشک کار میکنه. پزشکا چیزی به نام سازمان نظام پزشکی دارن که نظارت میکنه. سازمان نظام پزشکی نمیتونه به عطاری چیزی بگه. یعنی شما اگه حتی بری از یه عطار شکایت کنی، سازمان نظام پزشکی نمیتونی بری. سازمان نظام پزشکی فقط مسئول رسیدگی به پزشکاست. برای این پزشکا که معتبرترن، باز یک مدرکی دارن، خیلی روشون رصد بیشتره تا جایی که اصلا ارتباطی نداره بهشون. میگم مثلا دادگاه روحانیت هست که فقط روحانی‌ها رو مثلا میبرن اونجا، برای شما روحانی نباشه سر از اونجا در نمیاری. واسه همینه که عطارها توی حوزه درمان بسیار دست و بالشون بازتر از پزشکیه که برون کار کنه. شما به راحتی از یک پزشک اگر بری ببینید داره طب سنتی عمل میکنه میتونی شکایت کنی. میری سازمان نظام پزشکی میگی طبق کدوم گایدلاین این به من اومده گفته عنبر نثا رو بسوزون تو خونه. درجا سازمان نظام پزشکی باش برخورد میکنه، میره جریمهش میکنه. چرا سازمان نظام پزشکی نمیتونه بره سراغ عطار؟ میگه به من چه ربطی داره، مسئولش من نیستم. اصنافم میگه چی؟ میگه جواز اگه داره کارشو بکنه. خب پس من شما میریم جواز داده، میگه جواز عطاری داره. حالا برو به اصناف بگو که این به من گل گاو زبونو برای داروی سرطان فروخته. اصناف میگه به من ربط نداره، ایشون میتونه گل گاو زبون بفروشه. برای چی به تو فروخته که اینم دیگه به من ربط نداره. واسه اینه که از این درزه خیلی راحت دارن استفاده میکنن. خب این خلأ قانونی رو کی باید پر بکنه؟ فعالیتی برای این زمینه کردین که اصلا چه شکلی میشه این رو قانونمند کرد؟ هیچ کس نمیتونه فعال کنه جز نمیتونه این خلأ رو پر کنه جز آگاهی مردم. آره ببین الان فرض کن شما تو ایرانی خودت میری داخل یه عطاری میگی که مثلا پدرم بیماری کنسر داره، میگه که از این دمنوشه بردار ببر براش. شما ازت چی میخری؟ دمنوش. درسته؟ میبری خونه و نتیجه ناراضی و برمیگردی سراغش. میگه برو شکایت کن. کجا میری؟ میری اصناف. میگی که فلان عطاری به من دمنوش داده. بابت میاد جوازو چک میکنه، میره جواز فروش دمنوش داره دیگه. میگی که برای درمان سرطان پدرم داده. میگه دادی؟ میگه نه والا اومد به من گفت دمنوش به من بده. من دمنوش رو دادم. پس کار غیر قانونی صورت نگرفت. میری سازمان نظام پزشکی. میگه ایشون یه همچین کاری کرده. میگه پزشک شما نظامش رو ببینید باش برخورد کنید. نه نظام هم که نداره، تموم شد رفت. یعنی واقعا یه اتفاقیه که دست کسی نیست. جور دیگه ای نمیشه کاریش، یعنی هیچ راه دیگه ای نداره. ولی پزشک، شما میرید دفتر پزشکی که از این پی اچ دی ها گرفته، طب سنتی یا هر چیزی، یا اصلا پزشکی که طب سنتی هم داره لابلای کاراش رد میکنه، اونو شما با اون برگه که بهت داده مدرک ازش داشته باشه، یعنی تو سربرگ پزشکیش داشته باشه که نوشته شما آزمایش‌های مثلا خون تو اینم که سرطان وجود داشته داری، میری با اون میتونی نظام پزشکی شکایت کنی، چون سربرگ پزشک با مهرش صداش میکنه اونجا، میگن بر اساس کدوم گایدلاین شما برای فلان مریضی اومدی اینو تجویزش کردی. حتی دارو اشتباه داده باشه باش برخورد میکنن، چه برسه گیاه مثلا داده باشه یا طب سنتی عمل کرده باشه، چون مشخصا باید بره اونجا. خب جای تناقضی که به وجود میاد اینه که در ابتدای بحث شما من گفتی به واسطه سرعت زاد و ولد بلاحت هم منتشر خواهد شد و بنابراین یعنی من و شما باید الان امروز بپذیریم این که این مسئله حل نخواهد شد. درسته؟ اگر سرعت انتشار ویدیوهای شما از نمیدونم چند کا میخوره 10 کا 20 کا، اگر روزی دیدی 1 میلیون تا خورد یه همچین بحث که من و شما دیدیم، میتونی امیدوار باشی که سرعت انتشار آگاهی هم داره زیاد میشه. ولی شما اگر دقت بکنی همین الان یه دونه بلایند دیت اگر بذارن 2 میلیون تا ویو میخوره، ولی یه همچین مبحثی که من و شما داریم میذاریم ویو نخواهد خورد، چون اون گوشی که باید اینو بشنوه وقتی که میره تو پردازشش اگه معتقد باشه همون لحظه این ویدیو رو رد میکنه میره یه ویدیو دیگه، چون نمیخواد که عوض بشه. چه مسئولیت سنگینی رم به من دادی. من باید با زاد و ولد کلی آدم رقابت بکنم، کار دشواریه، سعیمو میکنم ولی خیلی کار پیچیده‌ایه. کارخونه کاندوم سازی هم میشه زد، شاید از اون نظرم میاد. آخه اونم باید اون وقت آگاهی رسانی بکنیم که ازش استفاده بکنن. کار ما رو 2 برابر نکن قربونت برم. 2 برابر. سوالی که برام پیش میاد این وسط، بیشترین شبه علم و خرافات درمانی که رایج در کشور چیان؟ طب سنتی شماره 1، یعنی همین بلغمی شلغمی و فلانه که در واقع میگن ایناست، سردی گرمی و اینا که کلا طب ابن سینایی و
این رو دسته‌بندی میشه. این شماره 1. شماره 2 برمیگرده به باز خب اینا باز تو دل همینه، مثل حجامت. خب اصلا بعضیشون شده تابو دیگه، میگی حجامت که اصلا یه لحظه طرف یهو تو اعماق ذهنش ادیان و اینا میان وسط و نمیدونم، میدونی انقدر رتوریک بوده تو این جریان اصلا فکر می‌کنه یه چیز مقدس داری صحبت می‌کنی. حجامت هم خب اگر تو دل طب سنتی باز بذاریمش به اون شکل، بقیه‌شون آلترناتیو مدیسینان دیگه، حالا به نام طب جایگزین اومدن برای خودشون اسم گذاشتن آلترناتیو، یعنی جایگزین. مثلا هومیوپاتی، مثلا فست خون، اینا که توی در واقع کشورم خیلی رایجه دارن، طب سوزنی و اینا که باز یه ذره شکل و شمایل طبی دارن، یعنی شما به این مطبی میری یه روپوش سفیدی به ظاهر وجود داره، یه سرنگی مرنگی فلان ظاهرشه. یه دسته دیگه میاد میره اصلا توی سطح دیگه ای از اینایی که گفتیم، مثل این علی اکبری و اون عرفان حلقه محمد علی طاهری بود، اینا که این کارا رو اینجوری میکنن. یه مدل هم دیگه ایناست دیگه، یعنی کلا انرژی اونا درمانی. اونا چمپیونز لیگ انا، اگه داری لیگ تعیین میکنی اونا چمپیونز لیگه، چون تو ابتدایی ترین حالات ممکن اصلا دیگه، یعنی من نمیدونم مثلا باید به چه نقطه شما برسی که مثلا یه سرطانی تو بدن داری، یه نفر با ادعای این که من فلان انرژی رو دارم بیاد یه دستی به کبدت بکشه و تو احساس دیگه این واقعا در سطح چمپیونز لیگه. یعنی از اونی که حداقل یه گیاهی به تو تجویز میکنه فلان چیزو برو بخور فلان چیزو بکش، هم خیلی عجیب تره واقعا. یه کف اینم داریم، از این پایینتر هم داریم، شما تعیین چاه و هرچی میری بازم هست. باز اینجا یه آدمی مداخله میکنه، یه دستی اینطوری میکنه. یه چیزی به نام فنگشویی الان توی ایران در واقع ترویجش میدن. من اینا رو به راحتی هم اسم میارم که چون مثلا در واقع ترسی نیست. یه خانومی به نام مهشید رئیسی خیلی تو ایران اینو جا انداخت، البته الان تعدادشون خیلی زیادن و اینا وارد حوزه درمان میشدن با فنگشویی که دیگه اینجا آدم هم دخالت نمیکرد. مثلا شما یه گلدون یا یه جسمی رو مثلا شمال شرقی خونت بذاری، مثلا مریض هم خوب میشه دیگه. باز اینا یه سطح دیگه ایه که شما فکر کنی گلدون دیگه این کارو میکنه، باز اونجا یه آدمه. آریان جان، اعتماد به نفس اینا اونقدر عجیبه که باور نکردنیه. یعنی من از زمانی که من فیوز رو شروع کردم تو این 21 قسمت، مثلا من از قسمت 2 رفتم در رابطه با هویت، قسمت 4 به بعد کم کم شروع کردم. قسمت 4 راجع به خرافات صحبت کردم، بعد رفتم راجع به وضعیت اجتماعی صحبت کردم، کم کم کسایی که محتوای علمی تولید میکردن رو هم تو برنامه دعوت کردم. از یه جایی به بعد من دایرکت دریافت میکردم، مسیج دریافت میکردم از آدمای عجیب و غریبی. عجیب ترینش دیشب بود، یه نفر به من پیام داده بود، یه اپیزودی داشتیم که راجع به خرافات و نمیدونم تقدیرگرایی و نمیدونم اجرام آسمانی و آسترولوژی و اینا صحبت کردن. گفت چرا شما فقط بلدی نقد کنی؟ چرا از یه استرولوژر دعوت نمی کنی که بیاد تو برنامه؟ گفتم من دعوت کنم بیاد چی بگه؟ گفت شما منو دعوت کن من میام بهت میگم چی میگم. گفتم به من بگو شما میای چی میگی؟ گفتش که شما چی کار داری؟ 40 نفر رو بذار اونجا، به من تاریخ تولدشونو با جایی که متولد شدن با ساعتش دقیق بگن، من قشنگ ریز به ریز برات میگم اینا تو زندگیشون چی گذشته. اصلا این میزان از اعتماد به نفس اصلا تو کجا جمع میشه؟ چطور ممکنه؟ اصلا چطور ممکنه؟ اینا حتما گوش شنوایی دارن، یعنی آدم‌هایی با سوگیری میان و اینها حرفای مبهم کلی رو تحویلشون میدن که احتمالاً اینا میپذیرن دیگه، با سوگیری میپذیرن که فلان اتفاقی که این میگه خب فلان موقع تو فلان مریضی ها رو ممکنه داشته باشین، فلان مریضی ها رو از 8 میلیارد جمعیت کره زمین احتمالاً 4 میلیارد تجربه میکنن. بنابراین اصلا من فقط تنها سوالی که ازشون پرسیدم اینه که خب بنابراین شما میخوای به من بگی هر اتفاقی که برای 2 نفری که در یک موقعیت جغرافیایی در 1 ساعت به دنیا آمده باشن بعد یکی باشه دیگه؟ میشه توضیح به من بدید 2 نفر 2 قلوچه رو سرگذشت متفاوتی با هم دارن؟ آخه اصلا چه حرف مزخرفی؟ این چه مزخرفاتی شما میگین؟ در رابطه با حجامت و گرمی و سردی صحبت کردیم. من راجع به زالو هم دلم میخواد یه مقداری صحبت بکنیم. راجع به این 3 تا یه مقداری صحبت بکنم برامون. حجامت به عنوان مثال شما گفتی زیر مجموعه طب سنتی، ولی واقعیت اینه که کاتگورایز بخوایم بکنیم چون از احادیث و روایات اومده این طب اسلامی به حساب میاد. برای همین هم انقدر روش حساسیته و به نظر میاد برای همین هم به نظر میاد که اصلاً هیچ
رگولاتوری بالا سر، یعنی هیچ نظارتی بالای سرش نیست، چون به سادگی انجام میشه، به سادگی هم تبلیغ میشه. من یه نکته راجع به قبلی که گفتین لازم میدونم بگم، همون خطای ذهنی در واقع دانینگ کروگر دیگه. شما در یک حد دیگه میزان دانشت پایین میاد، اعتماد به نفست خیلی بالا میره. من خیلی به این نتیجه من واقعا رسیدم تو این سالها. اوایل اعصاب خودم خورد میکردم، باورم نمیشد این سطح از حماقت اینا، ولی هر چی که تهش رو زدم دیدم نه، باز این ته نداره، این هی میره پایینتر. یک نمونهشو من چند روز پیش، 3 روز پیش به یک همایشی دعوت شده بودم توسط که دوستان، میخوام بگم اینو بگم باورت نمیشه، اومد جلو گفت وای من شما رو خیلی دوست دارم، پیجتون رو دنبال میکنم اینا. اومد یه پیشنهاد شغلی تو اون همایشه بده، استارتاپی بود. در واقع یک همایشی بودش که قرار بود ایده ها، جوونا بیان ایده هاشون رو بیارن، یه سرمایه گذاری اونجا گوش کنه، مثلا بینا سرمایه بده. اون سرمایه گذار دوست من بود که منو دعوت کرده بود که اینجا گوش کن. من که وارد شدم گوش، شما چقدر دیر رسیدی، ای کاش پرزنتیشن منم گوش میدادین، از راهنمایی شما استفاده میکردم تو کارآفرینی. گفتم نه خواهش میکنم فلان. گفت من شما رو خیلی دوست دارم، پیجتون رو دنبال میکنم، همه رو دیدم، پستاتون و فلان. گفتم خواهش میکنم موضوعتون راجع به چی بوده؟ گفتش که در رابطه با درمان سرطان. گفتم آفرین، رشته تحصیلیتون چیه اینا؟ گفت نه من آرایشگر بودم و فلان دیگه، درس نخوندم و اینا. گفتم خب چه جوری درمان سرطان، با یه تیم داری کار میکنین؟ گفتش که نه طریق چاکرا. گفتم که یعنی چی؟ گفت چاکرای انرژی، همه انواع سرطان رو من درمان میکنم، فقط طرف بشینه توی پوزیشنی مثل یوگا و اینا، مثلا میشینه مدیتیشن و اینا با چاکرا اینا هم چی. گفتم مطمئنی منو میشناسی، اشتباه نگرفتی داری با کی صحبت میکنی؟ گفت نه من پیجتون رو میدونم دیگه آیا آریان اکبری. گفتم عقاید منم میدونی؟ گفت بله من همه پستاتون دیدم. یعنی میخوام بگم این آدم حالا جدا از این که با چاکرا میگفت همه سرطان ها رو درمان میکنم، که بعد گفتم شما ادعای بزرگی دارید میکنید، میدونید سرطان چندین نوع داره فلانه، اصلا چاکرا چیه، وجود نداره، خرافاته. گفت خرافاته نه فلان. گفتم شما دارید ادعا میکنید. بعد دوست من یهو رسید بغل گفت چی میگی؟ گفتم هیچی، ایشون ادعا میکنه که همه سرطانا. گفت من ادعا کردم همه سرطانا رو؟ گفتم آره الان شما گفتی. گفت نه من گفتم همه بیماری‌ها سرطانا بخشی از کار منند، یعنی هیچ اوضاع رو بدتر میکرد. جدا خب این همون حماقتی که شما میگی مثل اون استرولوژی، این تا اینجاش مثل همون. میخوام بگم که این در این سطح که حتی پیج من حرفای منو گوش کرده بود، قدرت تشخیص اینو نداشته که طرز فکر من متفاوت با عقایدشه. یعنی باز استرولوژیست فهمیده شما بر از عقایدش داری متفاوت صحبت میکنی که گفته بیام خودم اثبات کنم. یعنی این حتی تشخیص اینو نداده بوده. بعد از این 2-3 سالی که به ادعای خوش همین پست منو دیده بوده، من مخالف اینام. گفتم کدوما؟ گفت بله من قانون جذبتون رو گوش دادم، کاملا میدونم، فالو گوش دادم، تفکر نقادی که میگین من حتی شرکت کردم، میدونم همه رو. باید دونه دونه گفت مثلا با فال خیلی خوشم اومد اونجا یک بار راجع به فال شما برگشتین گفتین خرافات فلانه. یعنی من نتونستم توی پیجم طرز فکر رو به این انتقال بدم که تو باید دونه دونه اسم میبردم. یا یک بار یه خانمی برای من پیام گذاشته بودش که زندگی منو عوض کرد از زمانی که با پیجتون آشنا شدم، تفکرم خیلی عالی شده، قبلا دنبال این انواع فال و طلسم و اینا بودم و چقدر عالی بودم، خواهش می‌کنم یه چیز بلندی برای من دایره کرده بود و اینا. بعد اون پست از طریق اون پستتون اومدم که گفته بودین که فال قهوه خرافات اینا، وای چقدر من اذیت شدم سر این فال و اینا. گفتم نخواهش می‌کنم. گفت فقط یه سوالی خدمتتون داشتم، فال تاروت چی نظرتون راجع به این چیه؟ اینم خرافاته. یعنی ببین این هیچ، این باید دونه دونه بگید فال مثلا دستبیل، فال میز، فال فلان، یعنی یکی یکی باید اسم ببری همه اجسام رو. یعنی یه دونه چیزو جا بندازی این ممکنه بره تو اون لیست نگاه کنه بگه خب فال مثلا جارو برقی که نگفته پس این احتمالاً درسته، بریم سراغش. من اینا رو دیدم به چشم، واسه اینه که میگم این ته این داستان انگار خیلی عمیقه. و بریم سر چیزی که فرمودین راجع به حجامت و اینا. اونی که دیگه شما میگی که دیگه لیگ عوض میکنه، از اینا دیگه رها بشیم، چون یه چاه ویلیه که بریم توش انتها نداره. بپردازیم به همون خرافات و شبه علمی که خیلی استفاده میشه و مردم باش در تماسن. اول به حجامت بپردازیم. حجامت هیچی، یک چیز ابلهانه‌ای مثل بقیه. شما خون کثیف پشت این ترقوه‌های شما، مثلا این پشت بین کمرتون جمع میشه. یعنی چی؟ و حالا چرا فکر میکنن که این خون واقعا کثیفه؟ به خاطر اون عبورش از اون بافتای بدن و پوستی که مثل فیلتر عمل میکنه. اون گلبولای قرمز یه حالتی که وقتی دیگه در میاد، دیدی یه حالت انگار که انگار جگره مثلا گوشت زده بیرون. بعد اون چون رنگش تیره میشه فکر میکنن این خون کثیف بوده. یعنی شما شروع میکنید مکش میکنید مثل بادکش. حالا حجامت تیغ و اینا هم میزنن، یه سری تفاوتای اینجوری دارن، ولی به هر حال همشون اینجوریه که
مثل اسموز داشتیم، پدیده اسموز، یه چیزی از توی در واقع رد میشد، پلاسماش جدا میشد و اینا. خب این موقعی که داره رد میکنه پوست و اون بافتا گوشت و اینا که داره رد میکنه میاد این سمت، یه سری چیزاشون خب جا میذاره. به زبان ساده دارم میگم برای عموم. خب اون گلبولای قرمز و اینایی که وجود داره به خاطر اون غلظتی که الان پیدا کرده، به خاطر این فیلتری که رد کرده انقدر غلیظ شده، یه رنگ تیره پیدا میکنه. بعد اینو میریزن توی دونه ظرف، میگن ببین چه کثیف بود. عجیبه اصلا چرا. این همون جریان خون عادیه که داره تو بدن شما رد میشه. خب حالا ضرر دارد؟ بله. سود که هیچی، عملا صفر، مگه در حد اون پلاسیبو تلقینی که میشه، اونم برای همون 4 تا اسهال و مثال و اینا که با چیزای دیگه میتونه تلقین کنه خوب میشه. ولی آسیباش میتونه هپاتیت منتقل بشه، چون معمولا ویروس اچ آی وی منتقل بشه. معمولا اینا تو جاهای انجام میشه. خب طرف حتما مغزش اگر اینه که این چیزا رو نمیفهمه، احتمالاً بهداشتش هم در همون حد باشه. ولی خب مثلا بعضی وقتا میگن که نه خیلی بهداشتی انجام میشه تو بیمارستان. اوکی، در بهترین حالت که بهداشتی و به شما هیچ بیماری را منتقل نمیکند، این است که هیچ سودی ندارد دیگه. بگی یه جای زخمی هم روی در پشتت میمونه و اینا، حداقل کمترین آسیبش ایناست. و به اضافه همه اون آسیبایی که طب سنتی داره، چه وعده‌ای بهت دادن، گفتن آیا با این سرطانت خوب میشه، اون آسیباش هم که جدا داره، یعنی از بین بردن گلدن تایمت. حالا بعضیا میگن نه به ما میریم حجامت همینجوری میکنیم برای اینکه سلامت باشیم، میریم نرفتیم برای سرطان، مشکل خاصی نداریم. منتها پزشک به ما گفته که این کار 2 ماه یه بار 6 ماه یه بار بیا پیش من انجام بده. ما برای پیشگیری داریم میریم. برای این عده میخوام بگم که یکی پولتون، یکی وقتتون رو دارین هدر میدین، یکی هم که احتمال اون بیماری ها و انتقال و این دارم که دارید، و یه سری آسیب هم که به بافتای کمرتون میرسه. این حداقل چیزی که دیگه شما دارید اینه. مثلا برخی من میدونم درگیر کمخونی میشن به واسطه انجام این کار و ضعف عمومی هم دچار میشن. بله، اگه طرف کمخونی داشته باشه که دیگه بله. درباره این نگاه گرمی و سردی و بالانس غذا چی؟ این خیلی شایعه. این حتی شایع‌تر از مسئله حجامته، چون حالا خیلی نمود تهاجمی نداره، خیلی ممکنه به چشم نیاد، ولی هممون تو خونه هامون احتمالاً داریم کسی که احساس میکنه که فلان چیز گرمیه فلان چیز سردیه و تو باید اینا رو با هم بالانس بکنی و بخوری. این رو من تو دسته چیز قرار نمیدم، افرادی که به این اعتقاد دارن رو بگم که افراد خرافی ان یا بلاهت دارن یا چیزی. نه، واقعا دیگه بین افرادی که کلا خودشون خرافات رو هم میزنن، این مسئله جوری نهادینه شده که اصلا شاید حالا بهش فکر نکردن که اصلا باید به این مسئله فکر بکنن که آیا اینم توش خرافاتی هست یا نه. بنابراین این رو من جزو اون دسته نمیذارم که یکی بگه پس منم با این همه تفکر نقاد فکر می‌کردم غذا گرمی سردن پس منم آدم ابلهیم. نه، این اصلا تو کد دی ان ای رفته دیگه انگار. خب اصلا شده جزء بدیهیات دیگه. مثلا مگه میشه که مثلا این در واقع خرافات باشه، اینم وجود نداشته باشه؟ باید بگم بله، شما بر چه اساسی غذاها رو به دو دسته گرم و سرد؟ دما یا مهمه؟ میگن نه دما مهم نیست، یعنی دماسنج تو غذاها میذاریم در یک شرایط عادی که ببینیم اینا سردتر و گرمتره. باید یه توجیه بیاد دیگه، باید بگین غذاهایی که فلان ماده رو دارن، اون ماده مؤثره چیه که به یه سری غذاها میگه غذا رو سرد میکنه یه سری رو گرم میکنه. همچین چیزی تا الان کشف نشده جز در کتب مزخرف خرافی بیشتر شرق که داریم میبینیم و منطقی هم نیست. مثلا شما میتونید از نظر علمی بگید که غذاهایی که کربوهیدرات بالا دارن، اونایی که کربوهیدراتشون پایینه، غذایی که فسفولیپید بالا دارن، لیپید بالاست، لیپیدشون کمه، پروتئین بالا، پروتئین پایین. میدونی چه ماده این شکلی ما دسته‌بندی داریم. میدونی از قند بالاست، قندش پایینه. بعد بنابراین غذاها به چندین دسته تقسیم میشن. یعنی یه غذایی که دسته‌بندی کنیم میگیم قندش زیاد، قندش کم. حالا اونی که قندش زیاد و قندش کم خودش ممکنه چربیش زیاد، چربیش کم. حالا اونی که چربیش زیاده، چربیش کمه، دوباره به دو دسته تقسیم میشه. هزاران ماده میشه که هر ماده اختصاصا خودش، هر ماده غذایی اختصاصا خودشه. حالا اینجا میان از مغلطه چی استفاده میکنن برای اینکه فریبت بدن، جایی که یا در برن یا زیر بار سوتی که دادن نرن. حتی پزشکان متخصص که اخیراً یک متخصص مغز و اعصاب ویدیوش وایرال شد و من نقدش کردم و حالا داره دست و پا میزنه، هی با توضیحات بدتر داره خرابش میکنه. منم دعوتش کردم به مناظره با من رو نمیپذیره. از این ور هی ویدیو میده که درستش کنه، بگه منظور من از قبلی این بود، هی بیشتر داره گند میزنه، هی میره پایینتر. این که من بیام دیگه ببینم غذای سردی و گرمی واقعا وجود نداره، بیام ربطش بدم به غذای التهابزا، بگم منظور من از سردی ها غذاهای التهابزا، اینا التهابزان.
پس میشه غذای التهابزا غیر التهابزا. در صورت این میتونه صحیح باشه که تمام آنچه که به نام سردی در کتب نام برده شده همه تو دسته التهابزا قرار بگیره و همه آنچه در کتب گفته شده گرمی بره تو غیر التهابزا. اگر تو همچین دسته‌بندی هم بتونی بکنی درست گفتی، یعنی حداقل تونستی به 2 تا دسته‌بندی برسی. منتها میاد مثال ماست میزنه، میگه ماست همونجور که میدونیم گفتن سردیه التهابزاست. اوکی، ماست از غذا افتاد توی التهابزا و سردی بود. آیا تمام مواد سردی رو اینجا میتونی بذاری؟ نه، در میره، یعنی گلچین میکنه. اون چیزایی که در دسته سردی ها التهابزا هستن اونا رو نام میبره، میگه ببینید التهابزاست، سردی ها التهابزاست. در حالی که شما باید مثلا مربع حالا بری اونایی رو پیدا بکنی که تو دسته التهابزا هستن ولی در دسته سردی های سنتی نیستن، یعنی توی قسمت گرمین. پس یه دست و باز زدن الکی در واقع این وسط صورت میگیره. اما یا ربطش میدن به حساسیت های غذایی. یعنی شما میگی بچه‌ها من بادمجون میخورم مثلا بدنم میخوره. باز ارتباطش میدن که فکر میکنن وقتی تو میگی سردی و گرمی وجود نداره منظورت اینه که غذاها هیچ تأثیری بر بدن ندارن. اینم یک مغلطه دیگه ایه. شما ممکنه به باقالی حساسیت داشته باشی. یه بیماری داریم به نام فاویسم، کمبود G6PD یا G6PD دیفیشینسی، گلوکوز در واقع 6 فسفات دیهایدروژنیز. یه کمبود یک آنزیمه. شما اینو که نداری فاویس داری، به باقالی حساسیت داری. خب یه سری به بادمجون حساسن، یه سری به میوه حساسن. اینا حساسیت آلرژیکی که تو میتونی به غذای مختلف داشته باشی، ربطی به سردها و گرمها نداره. یا تداخلات غذایی میگن یعنی نداریم. بارها گفته شده عسل و خربزه نخورید یا ماهی و نمیدونم دوغ و اینا رو مثلا با هم دیگه نخورید هیچ وقت. خب اینم دوباره یک اتفاق خرافیه، خیلی میچسبه. من بچگی اتفاقا همیشه ما دوغ و ماهی میخوردیم، خیلی دوست داشتیم از بچگی. شما عسل و خربزه بخوری اتفاق نمیفته. این یه نکته. پس تداخلات نداریم؟ داریم. تداخلات دارویی، تداخلات غذایی داریم تو علوم تغذیه است، نه تو اراجیف طب سنتی. و بعد دوباره یک مغلطه دیگه، وقتی میرسه به این نقطه اینجوری میگن تو بیا من 5 کیلو عسل و 6 کیلو خربزه رو بهت بدم بخور این حالت بد میشه. خب معلومه حالا بد میشه، اینکه ربطی نداره. شما اولش راجع به دوزش صحبت نکردید، میگفتین عسل و خربزه رو با هم نخور. حالا که میخواد بهت آسیب بزنه میگه با 6 کیلو خربزه رو با 6 کیلو مثلا عسل بخوری تا به من ثابت کنی که خب معلومه شما 6 کیلو از هر غذایی بخوری به مشکل میخوری دیگه. عجیبم هست چون به عنوان مثال مسئله سردی و گرمی خودش، خب این به تأثیر یک ماده غذایی به متابولیسم هم مربوطه، این که دمای بدن یکی بره بالا. حالا اینم شما بذاری کنار، از اون سمت پس اگر این رو بپذیریم که به عنوان مثال وقتی کسی زنجبیل میخوره، فلفل میخوره، ممکنه متابولیسمش افزایش پیدا بکنه و این یه مقدار دمای بدنش رو ببره بالا، پس ما پذیرفتیم که به متابولیسم مربوطه. بله. پس از اون ور بنابراین این دسته‌بندی مهم نیست، تأثیرش بر متابولیسم فرد مهمه. و متابولیسم آدم با متابولیسم آدم ممکنه متفاوت باشه و همه اون چیزی که اینا به نام سردی و گرمی گفتن دقیقاً تو اون دسته‌ای نمیره که متابولیسمو کم و زیاد بکنه. یعنی اگه شما بخوای همچین چیز دسته‌بندی کنید در دسته‌های اونا نمیگنجه. ولی اینا راههای فراریه که هی بگن پس تو علوم تغذیه میگن فلان ماده بخوری متابولیسم بالا میره، اون چی پس همین چیزی نداریم، در حالی که اینا در قاطی کردن مطالب با هم. همونجوری که اشاره کردی بله، ماده غذایی میتونه متابولیسم بدن تو بالا ببره. اگر خواستین تو این زمینه‌ها بیشتر بدونین، کتب تغذیه مدرن، کتاب مدرن رفرنس، کتاب کراس، یا اگه دوست دارین مقالات روز دنیا رو بخونین. تازه حتی اگر چیزی توی اون کتاب وجود داشت، چیزی گفته بود، این ممکنه به صورت فرد به فرد باز متفاوت باشه. یعنی بحث ایندیویدوال در واقع مدیسین، یعنی پزشکی مبتنی بر فرد، یا در واقع بهش میگن پرسونالایز مدیسین، پزشکی فردی. الان تازه ما داریم گذر میکنیم، یعنی نه تنها دیگه حالا اون دسته‌بندی غذایی که حالا الکی هیچی، حتی این ورم این دسته‌بندی در مبحثی به نام نوتریوژنومیکس در حال بررسی اینه که ژنوم فرد به غذا حالا چه واکنشی میده. چون ما از نظر ژنتیکی هم بالاخره بعضیا لاکتاز دارن، بعضیا ندارن، بعضی آنزیم الکل در واقع دیهایدروژنیز اونم مثلا دارن، بعضیا ندارن، تو بعضیا کند کار میکنه، بعضیا تند کار میکنه. حتی سرعت متابولیزه کردن داروها تو بدن افراد مختلف فرق میکنه. یعنی ما ریسپانس تو دراگ یا پاسخ به دارو هم تو بدن من و شما الان با هم دیگه متفاوته. شما یه دارویی رو مصرف بکنی، من مصرف کنم، حتی این متابولیزش از طریق ادرار دفع بشه، سرعتش تو بدن دو تا آدم با هم دیگه فرق میکنه. بنابراین اگر یک دارویی رو مثلا شما داری 8 ساعت یک بار میخوری، اگر پرسونالایز شده باشه شاید من باید 6 ساعت یه بار بخورم،
نباید دقیقا مساویه با شما باشه. من چون زود متابولیزم میکنم، شما دیر متابولیزم میکنی و شاید اینکه شما هر 8 ساعت میخوری منجر به اووردوز بشه تو بدن شما، چون متابولیزه شدن برای شما کنده به فرض. خب ولی خب هنوز که تازه اینا که ما داریم میگیم طب مدرنه، ما میخوام بگیم ما از مدرن هم داریم گذر میکنیم. یعنی روزی شاید ما به این مدرن هم ایراد بگیریم، به این چیزی که شاید کنه قطعا میگیم یه زمانی بود مردم رو دسته‌بندی نمی‌کردن، داروها رو که استخراج می‌کردن میدادن به عموم مردم، یعنی پنیسیلین با یه دوز میدادن. ولی الان ببین چی شده، ژنتیک تو نگاه میکنه میگه خب نه تو این دارو رو، نه این دارو و این دوز از دارو برای شما تجویز میشه. خب جهان اینجوری شده. چه بسا اون روز یه سری از پزشکایی که مثلا تو این طب الان مونده باشن یه درگیری اینجوری پیش بیاد که کمتره البته، چون طب داره میره جلو، تو یک مسیر مدرن میره، بعدا اون پرسونالایز مدیسین هم جزء همین طب در واقع مدرن، جزء اون مسیری میشه که اونور داره ادامه میده. اون روز خیلی خنده داره که بگیم یک روز آدما رو به 4 دسته بلغمی، سودایی و دموی، آب و آتش و خاک تقسیم میکردن، بهشون مواد غذایی همینطوری میدادن برای همه مریضی ها. این مغلطهایی که میگن طول عمر الان طبق مدرن مثلا کمش کرده، قدیما مردم عمر میکردن یا مریضی وجود نداشت، قدیما یه سری مریضی نبود، الان داره مثلا بیشتر میشه. راجع به اینا میتونیم صحبت کنیم که جواب نه حتما، چون یکی از مسائلی که مطرح میشه که البته خب متاسفانه اینم سوگیری داره. اولا اینکه اوریج عمر آدمیزاد نسبت به گذشته بسیار بیشتر شده، بیشتر هم خواهد شد که قطعا این غلطه. دوما که اصلا هزار چیز رو در نظر نمیگیرن که به پزشکی آخه ربطی نداره، تغذیه اون وسط هست، نمیدونم مسائل آلایندگی هست، مسائلی که انسان مدرن باش در تماس، میزان اضطراب و استرسش، هزار تا چیز دیگه است که این به پزشکی مربوط نیست. ولی من اتفاقا ویژن شما رو هم میخوام بدونم راجع به این موضوع که برخی معتقدن که انسان ها الان بیشتر مریض میشن تا گذشته. بله، جواب اولی رو که کاملا درست دادی، اوریج اون بالاتر رفته، اینکه هیچی مینوس رو دومی بخش از قسمتاشو کاملا درست گفتیم. من یه بخش درست دیگه من بهش اضافه کنم، اصلی ترینشو میخوام بهتون بگم. در واقع این مریضی قبلا وجود داشته، اسم نداشتن، ما که اسم براشون گذاشتیم شما فکر میکنید تعدد ایجاد شده. یعنی مثلا 1 میلیون نفر اون موقع 1000 نوع مریضی مختلف میگرفتن، به همشون میگفتن ناخوش بود مرد، اسم نمیذاشتن. ولی وقتی اون 1 میلیون نفر رو امروز ما میگم جدا میکنم، بهش میگم سندروم فلان سندروم فلان سندروم فلان که اختصاصی تر برم در واقع سراغش، فکر میکنن که ایرادها زیاد شده. الان 20000 تا مریضی اگر مثلا داریم توی بیماری ژنتیکی مثلا 20000 نوع کروموزومی و تگ ژنی و اینا داریم معرفی میکنیم، ببین طب مدرن چه بلایی سر بشر آورد، 20000 نوع مریضی. نه اینا بوده قبلا، اسم نداشته، اینا به تفکیک. انگار مثلا ما فرض کن توی دوره‌ای به همه انواع خرابی‌های ماشین بگن ماشین خراب شده. بعد حالا یک علم مکانیک بیاد جدا کنه سیلندر و پیستون و نمیدونم شم و فلان همه رو جدا کنه، برای هر کدومشون جداگانه اسم گذاری کنه، بعد بیان میگن علم مکانیک ببین چقدر خرابی‌ها رو زیاد کرده، 2000 مدل خرابی مثلا قبلا وجود نداشت الان فلانه. یعنی یکی از اصلی تریناش اینه. یک دسته دیگه از بیماری‌ها رو ما داریم که مربوط به سنین بالاست. این بیماری‌های مربوط به سن بالا خب چرا قدیما کمتر بوده؟ چون اصلا به سن بالا نمی‌رسیدن. حالا علم از این ور اومده عمر رو طولانی کرده، شما به اون بیماری سن بالا رو بیشتر می‌بینید. بیماری مثل هانتینگتون، بیماری مثل آلزایمر، پارکینسون، اینا مریضی هستن که مربوط به سن بالا. قدیما کمتر به اون سنین می‌رسیدن. هر کم می‌رسید خب ممکن بود این مریضی‌ها رو توش دیده شه، ولی خب کمتر از تعداد الان. آیا مقدار آلزایمر الان نسبت به 100 سال پیش بیشتر شده؟ بله، چون آدمای بالای 80-90 سالمون رو بیشتر طول عمرشون رو زیاد کردیم که می‌بینیم. ورود کردن به این حوزه به ویژه چون میدونم توی تلسی هم مشغول کنفرانس های با این مضامین هستین و خب داخل کشور برگزار میشه، متوجه میشم که مخالفت های متعدد داره. من وقتی میشینم توی پادکست با یه نفر که کانتنت علمی تولید میکنه صحبت میکنم، سیلی از پیام ها بد و بیراه، تهدید یه وقتایی روانه میشه تو ایمیلم که نمیدونم چرا راجع فلان چیز صحبت کردی فلان. به ویژه وقتی متاسفانه من اصلا قصد این رو ندارم که سعی بکنم مثلا عقاید مردم رو دستخوش تغییر بکنم. احساس میکنم اگر منطقی صحبت بشه و اون آدم گوش شنوا داشته باشه، من نیاز نیست به عقایدش حمله بکنم که او هم گاردش رو بیاره بالا. اگه گوش شنوا داشته باشه خب داریم بحث منطقی میکنیم، متوجه مسائل میشه، میره خودش مقداری فکر میکنه. ولی خب بازخورده عجیب و غریب میگیرم، به ویژه وقتی تنه به تنه مفاهیمی که ممکنه تو ذهن مخاطب مقدس باشه میزنه و خب این مفاهیم و سالیان درازی باش زندگی کرده، پذیرفته، سخته براش گاردشو بیاره پایین و
قبول بکنه که این مفاهیم پایه و اساس منطق علمی که هیچی. تازه ما راجع به علم داریم صحبت میکنیم آریان جان، پایه و اساس منطقی نداره، فلسفی همه جاش میلنگه، یعنی اصلا علت و معلول نداره. حالا شواهد علم تجربی رو که شما بذار کنار. وقتی شما تلسی رو تأسیس کردی و راجع به این موضوعات میشینی خیلی مشخص صحبت میکنی، سوالم اینه که آیا نقد میشی؟ آیا انتقاد جدی میشه؟ آیا تلاشی برای جلوگیری از فعالیتت میشه؟ آیا اصلا بازخوردی که میگیری چه از اون جماعتی که معتقد هستن به چیزهایی که داری بهش حمله میکنی، چه از جانب آدمهایی که میبینن و تفکراتشون عوض میشه، بازخوردهایی که میگیری چیه؟ خیلی سوال خوبی بود. بازخورد اوایل من به حال نمیدونم حالا اطلاع داری یا نه، اولین کسی که توی فاز اینستاگرام شروع کرد توی این فضا من بودم. سال 95 فکر می‌کنم تنها پیج اینستاگرام توی ایران من بودم که بر تک تک اینا میتاختم، یعنی از فنگشوی بگیر دونه دونه اینا رو. اون موقع تک پیج بود و عمدتا وقتی که می اومدن میگفتن که چرا فقط شما میگی؟ اگه حرفت راسته چرا بقیه نمیگن؟ یعنی فقط شما میفهمی بقیه نمیفهمن؟ تعداد کم بود. بعدها مروجین علم تعدادشون زیاد شد، یعنی از سال 1401 به این ور به خصوص تعداد پیج‌هایی که علمی شروع می‌کردن صحبت کنن رفت بالاتر، این فشار کمتر شد. یعنی برخی فشار اونا دارن میخورن دیگه، به من فشار نمیرسه. کم نشد، فشار پخش شد. آره پخش شد فشار، دقیقاً از اون مقدار کم شد، اونا پخش شد. سال 95 به این ور که یه سریشون فوشه، بذار ما بتونیم دسته‌بندی کنیم دارم دیگه، ما همش این کاتگورایز کردن دوست داریم. یه سریشون فوشه کامنتیه که فلان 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 فلانت. اوکی. اول ناراحت کننده بود، الان پاکم نمی‌کنم، یعنی میذارم باشه. توی یکی از پستایی که من گذاشته بودم در رابطه با این زندگی پس از زندگی رو نقد کرده بودم، این پس نیر دث اکسپریانس رو. بعد عرض کنم خدمتتون که 25000 تا فوش خوردم اونجا. همه چی هم میگن، یعنی بعضیش فوشه، بعضیش اتهامی که میدونی دیگه. اول خب از 95 96 اینا من ناراحت میشدم، یعنی شاید کامنت رو پاک میکردم یا چیزی، ولی بعداً دیگه ولش کردم، مثلا بذار باشه، خیلی اهمیت نداشتم. یک سری تهدید هاست که بله توی دایرکت که میگن میکشیمت فلان میکنیم. طرفداران یک فرقه ای بودن که عکس کلتو برای من فرستاد، طرف گفت کشتم اینو واسه خودت، 3 تا گلوله‌ام توش گذاشتم برای خودت و بچه‌هات، عکسشو برای من دایرکت کرد. از اینا داشتیم و من خب هیچ وقت نترسیدم. عمدتاً حرف مفت میزنه، کسی که بخواد کاری بکنه انجامش میده، یعنی تهدید خیلی نمیکنه. ولی فشار خانوادگی من زیاد داشتم، این رو خانومم خیلی فشار بود، چون اون مثل من نبود. اون من رو یادم نترسی میدونه، ولی خودش خب به هر حال نگران من، بچه‌ها اینا هستش. فشار بسیار زیادی روی در واقع این شخص هست، هنوزم ما این تهدیدا رو داریم. آره خیلی روون. اما میریم سر برگزاری تلسی تاکا. منم مد نظرم همونه، مد نظرم فشار ارگانی هست بیشتر. مخاطب که میگه اون که آره فشار ارگانی. ببینید سالن هایی که توی تهران هستن پیمانکار دارن، سالن های همایش. برخی از این سالن ها زیر 200-300 نفرن که اینها رو مجوز نمیگیرن، یعنی مجوز اماکن نمیخواد. خب به خود اون پیمانکاری که اون سالن رو گرفته، اجاره کرده، سالن سینمایی رو یا هر چیزی، سالانه دادن، میگن برگزار کن. برای ما میریم اونجا دیگه مجوزی نمیخوایم، شروع میکنیم کارمون رو انجام دادن. یه جاهایی هم هستن که سالن های خیلی بزرگتری هستن، اینا مجوز اماکن میخوان، قوانین هر کدوم فرق میکنه با هم دیگه. یعنی ما میریم میگردیم اونی که خودش مجوز اماکن هم داره و گرفته میریم برگزار میکنیم. حالا نه اینکه اماکن به ما بخواد، چون اماکن بیشتر دنباله که حرف سیاسی نزنید تو اونجایی که داریم، حرف علمی زدن رو خیلی کاری ندارن، با محتوای علمی کاری ندارن اماکن. منتها گرفتن مجوزاش نیازمند، خب میدونید یه سری آشنابازیاس و فلان و اینا رو باید داشته باشه. به هر حال به این شکل میشه خیلیاشو برگزار کرد، ولی سختی خودشو داره. اما آخرین فشاری که من واقعا داشتم از سمت طب سنتی بود که اولین بارم هستش من دارم در این فضای عمومی این رو میگم، اولین باره. تمام تلفن‌های موبایل من 2 طرفه قطع شد و من نمیدونم دلیلش چیه. به دستور گفتن دادستانی کل کشور قطع شده و که من بعد از 1 ماه تلفن من نداشتم، هیچ خطی رو دیگه پیگیری کردم، رفتم وزارت ارتباطات و اینا وصل کردن، بهم گفتن که به دلیل انتشار محتوای مجرمانه در فضای مجازی که من رو خواستن. 1-2 جلسه به حالت بازجویی بود و من در طرف طب سنتی بوده و ماجرا از این قرار بوده که این طب سنتی‌ها میومدن اسکرین شات پیام‌ها رو میگرفتن، یک فضای مسمومی رو ایجاد میکنن. نمیتونن، چون من جرمی نکردم، خب اما اینا برای من جرم درست کرده بودن
یعنی انقدر که اسکرین شات فرستاده بودن. بعد حالا ببینید چه فضایی درست کردن. مثلا یه آخوندی اومده راجع به سندروم داون صحبت کرده، گفته من سندروم داون رو مثلا با اون داروی امام کاظم درست میکنم، سندروم داون ژنتیکی رو با داروی امام کاظم. من اومدم اینو نقدش کردم. اومده بودن عکس گرفته بودن، چون تصویر آخونده اینا رو جمع کرده بودن، یه پرونده‌ای درست کرده بودن که یکی تو فضا مجازی داره آخوندا رو میزنه، داره روحانیت رو تمسخر میکنه فلان، یعنی به این شکل. بهم گفتن که برای علتش انتشار محتوای مجرمانه تو فضا مجازی، که من گفتم خب اول باید دادگاه تشکیل بدیم برای من. حکم چرا صادر، حکم بدون دادگاه مگه حکم صادر میکنه؟ شما تلفن‌ها رو چرا قطع کردین؟ اول من صدا میکنین میبینید، بعد من محکوم میشم، جرمم اینه که حالا تلفنم قطع بشه و فلان. نمیدونم یه قانون اصلا من در مورد جدیدیه که به این شکل دارن تحت فشار میذارن افرادی که تو فضا مجازی فعالن. منتها اونجا که یه حالت حالا نیمه بازجویی هم بود، وقتی به من نشون دادن گفتم شما تک تک اینا رو ببینید و من اینا رو نقد علمی کردم و از این مثلا خب کوتاه نمیام، بیا توضیح بده. یک کسی که روحانی است که هست گفته سندروم داون رو من درمان میکنم، خب بیا توضیح بده. که گفتن نه مثلا توهین شده. گفتم توهینی نکردیم، گفتیم فقط این حرفا اراجیفه، واقعا هم اراجیفه و من پای مسئله هستم دیگه. بعد اون رفع شد. یک مورد دیگه ای که یه اتفاق خوبی که افتاده بگم شاید خوشحالم بشین اینه که بین گروه طب سنتی تو دانشگاه تهران به شدت اختلاف افتاده. یعنی یه عده متوجه، اینا یک گروه تلگرامی دارن و ماجرا از اونجایی شروع میشه که ویدیوهای من رو میفرستادن اونجا به قصد اینکه ببینید یه آدم داره طب سنتی رو میزنه و شروع کنن نقد کردن و این بی سواده و این من کلاهبردار و شیاد فلان، با این تم میرفته در بین اون اساتید. منتها این وسط چند تا دانشجو هم بودن که وقتی گوش میدادن ویدیوها رو، خب لحظه به لحظه همین حرفایی که من و شما الان با هم دیگه زدیم میگفتن خب ببخشید اینجاش هم غیر منطقی نمیگه که. بعد یه درگیری‌های درونی بینشون گویا به وجود میاد که یه تعدادی از اینا اصلا انصراف میدن از این رشته و میان بیرون و با من در ارتباطن. این مسئله باعث میشه یه چند نفر دیگه باز از پزشکایی که این پی اچ دی شون هم تو این رشته گرفتن، اینا به نوعی پشت من در میان که آقا داره غیر منطقی نمیگه، داره درست میگه و اینا. این اختلافه یه جایی باعث نجات ما میشه. گویا یک شکایتنامه‌ای رو از من تنظیم میکنن، میره دفتر حقوقیشون، اکثرا زیرش رو امضا میکنن. یه چند نفر میبینن که این شکایتنامه از کیه، میگن از آریان اکبری داریم شکایت میکنیم. اون کسی که در واقع جلوی این شکایت رو گرفت به من زنگ زد، گفت من خودم امروز دیدم که داره میره برای اینکه حالا شکایتنامه اینا تنظیم بشه و اینا کار حقوقیشون داره انجام میشه. من وایسادم گفتم اگر این بره، یکی از کسایی که میاد دادگاه و به نفع آریان اکبری شهادت میده منم. آیه اسمشو شاید نگم بهتر باشه. و یکی دیگه، یعنی دو تا از اینا میگن که ما هستیم و خلاصه جلوشو میگیرن. که به منم زنگ زدن که آقا اگرم اینا کاری کردن رو ما 2 نفر شما حساب بکن، یعنی کارت به هر جام که رسید ما میگیم که ما خودمون این مدرک رو داریم، از همون دانشکده هستیم، حرفای ایشون درسته. و اینا جزو کسایی هستن که برگشتن تو این مسیر و الان جزو مبارزه طب سنتی هستن. خیلی جالبه. به حال قابل درکه برای من. عرض کردم من وقتی تو پادکست میشینم صحبت میکنم راجبش و مهمون دعوت میکنم نقد میکنیم، فشار به من از جانب مخاطبم فقط وارد میشه. بعد از اینم فشار بیشتر بهتون میاد، چون من خیلی محبوبیت ندارم تو ایران. اگر بدونید شاید نمیدونم 2 تا حالته، یعنی اگر اینکه مثل اثر متیو، اگر اولین کسایی که میبینن جزو افرادی باشن که توی این حلقه فکری خودمونن، احتمالاً کامنت ها خوبه. در غیر این صورت شیاد، کلاهبردار، دزد، اینا خیلی این اتفاق میفته. این اتفاق خواهی نخواهی میفته، به ویژه وقتی که ویدیویی توی شبکه مجازی وایرال میشه، دست به دست میشه توسط خود الگوریتم اون پلتفرم ریکامند میشه. به هر حال آدم‌های ممکنه جلوی چشمشون قرار بگیره که واسطه تایتلی که میبینن براشون بیشتر تحریک کننده باشه تا اینکه بخوان بیان ببینن که ماجرا چیست. و وقتی تحریک میشن نگاهشون اینه که بیان بلافاصله با اون سوگیری‌های شناختی که دارن پاسخ بدن. و خب پاسخ معمولا وقتی از دایره ادب خارج میشه حتما همون لحظه از دایره منطق هم خارج شده که از دایره ادب خارج شده. با این چیزا که کسی که کار جدی میکنه قطعا آشناست، کسی که بالاخره تنه به تنه نقد باور عمومی، باور غلط عمومی زده باشه، حتما این صابون هم به تنش خورده، باهاش خیلی مسئله‌ای نداره. بنابراین من به عنوان یه پادکستر ممکنه برخورد بکنم با این موضوع، ولی کار وقتی میره در عرصه که نیاز به مجوزهای قانونی داره، به اون نقطه که میرسه قطعا ممکنه در سطوح دیگه‌ای باهاش مخالفت بشه و جلوگیری بشه، که من البته امیدوارم که شرایط بهتر شه، چون جامعه به نظر میاد به واسطه بروز و ظهور جنریشن زی
یه مقداری دیگه تونسته حداقل بخشی از جامعه شک بکنه به سنت‌های کهنش، به بخشش که قابل استفاده نیست، به بخشی از حکمت‌های قدیمیش، و این کمک کننده است در این زمینه. احساس میکنم فضا بازتر شده و احساس میکنم حتی در آینده نچندان دور حاکمیت هم اگر با همین شکل و شمایل برقرار باشه و این میزان بخواد همه چیز رو کنترل کنه که بعیده، فکر نمی کنم توان مقابله با آگاهی بخشی رو داشته باشه. بنابراین فکر میکنم فضا بازتر میشه و جای شکرش باقیه که آدمایی این پرچم رو دستشون میگیرن مثل شما و بقیه عزیزانی که در این زمینه فعالیت میکنن. من خیلی از شما سپاسگزارم که دعوت منو پذیرفتید. من سوال متعدد پرسیدم از شما، ولی اگر موضوعی هست در رابطه با طب سنتی و طب اسلامی که ما بهش نپرداختیم، یعنی من تو سوالاتم نبود و شما احساس میکنی واجبه که بیانش بکنیم، من شنوا هستم. نه، من فکر میکنم خیلی جامع بود سوالاتتون و تو این تایم هم خیلی خوب پوشش داد. باز اگر بعدها سوالاتی بود که فکر کردیم میشه یک پادکستش کرد، سوالات جدیدی که در ادامه این به عنوان 2 شماره 2 گفتگو 2 باشه، من در خدمتتون هستم. هر وقت بود که میتونیم بهش اضافه بکنیم. محبت دارید. من اینو میسپارم دست مخاطبمون. امیدوارم که از این گفتگو لذت برده باشید، نه فقط در رابطه با این موضوع، چون میدونم در شاخه‌های متعددی به هر حال ما خرافه شاخه‌های متعددی داره. متاسفانه هر چقدر هم که علم و تجربه بشری بیشتر میشه، خرافه پیچیده تر میکنه خودشو برای اینکه اقناع‌پذیرتر باشه. دیگه نمیشه با اون داستان‌های ساده‌ای که قدیم برای مردم تعریف میکردیم و من عاشق خرافه مجبورم خرافه‌مو پیچیده تر بکنم و این سلسله ادامه داره و هی پیچیده تر میشه. تلاش برای مقابله باهاش هم باید پیچیده تر بشه. بنابراین نه صرفا راجع به این موضوع، من اینو میسپارم به مخاطب. اگر علاقه‌مند هستید به بحث‌های اینچنینی، میتونیم در رابطه با مسائل دیگری که خرافه های عمومی هستن که ما باورشون داریم، همین استرولوژی که راجع به صحبت کردیم خودش یه چیز عجیب و غریبیه. مثلا ما بشینیم اول ماه بخونیم که خب همه متولدین این ماه توی این ماه منتظر همچین چیزی باشن، چند میلیارد نفر در جهان. از اونم خودش خیلی چیز عجیبیه که میتونه موضوع گفتگوی دیگه باشه. من میسپارم به شما به عنوان مخاطب. اگر علاقه‌مند بودید حتما تو کامنت ها ذکر بکنید. حتما در رابطه با مبحثی که امروز داشتیم مباحثه میکردیم راجبش، اگه نظری دارید، چه نقد، چه تایید این دیدگاه، چه سوالی اگر دارید، حتما دیدگاهتون رو کامنت بکنید. به هر حال من همیشه این رو میگم، به ویژه در رابطه با موضوعاتی که یه مقدار بحث برانگیزه، وقتی که مباحثه میکنیم، کامنت های زیر پست های یوتیوب ما میتونه یک نمونه و یک گزیده‌ای باشه از شرایط جامعه‌ای که درش زیست میکنید. چون حداقل کسی که اینجا ما رو میبینه تو اینستاگرام ممکنه ما 60 ثانیه‌اش رو جدا بکنیم بذاریم، بازدیدهای خیلی عجیب و غریبی هم ببینه، ولی من واقعیتش خیلی رو اون کامنت ها ممکنه خیلی اوقات حساب نکنم، چون یک نفر ممکنه با دیدن 60 ثانیه از یک ویدیو که قطعاً تقطیع شده اونقدر خامپندارانه نتیجه گیری بکنه و بخواد حتی اظهار نظری هم بکنه. ولی کسی که 2 ساعت ویدیو 2 ساعت گفتگو رو میبینه، به نظرم این صلاحیت رو داره که نظر بده و بعد که شما اون نظرها رو میخونید تازه میتونید یک گزیده ای از شرایط جامعه‌ای که توش زندگی میکنید به دست بیارید که چقدر از آدم‌ها باور دارن، چقدر از آدم‌ها گذر کردن ولی روشون نمیشه بیان کنن و چقدر از آدم‌ها دلشون میخواد گذر کنن و احساس میکنن همه بنیانهای فکریشون زیر سوال میره و میترسن از اینکه از خرافات گذر کنن. کامنت های شما رو دونه بدونه میخونم، حتی اگر نرسم جواب بدم. امیدوارم که لذت برده باشید. سپاس از شما. خیلی مخلصم. آریان اکبری عزیز. حتما اگر مخاطبم براش جذاب بود بحث رو تبدیل به سلسله بحث میکنیم. فیوز هفته بعد رو هم از دست ندید. بدرود.